شروع کنیم. I was born ready baby. دانیال شیدوش چطوری؟ من خوبم، شما خوبی؟ رو به رشدی؟ اینطور به نظر میاد ولی تو ارز بیشتر. نه راست میگی. من تو کرونا البته سعی کردم یکم ورزش رو بکنم ولی بعد پیش باز نمیره. دانیال شیدوش، من تو رو خیلی اینور اونور دیدم، هی کانادا دیدم، ایران دیدم، تو جای رندوم، تو مهمونی رندوم. بعد این سری که برگشتی هی بچه‌ها داشتن گفتن آقا دانیال شیدوش برگشته، دانیال برگشته. بعد گفتم کچاپمون رو بذاریم سر یه پادکست دیگه. البته با هم یه بسکت هم زدیم قبلش که همت کردیم، واقعا خیلی همت کردیم. بارون اومد، عالم‌ها همه شک کردن، گفتن که ممکنه دیگه درست نشه، زمین خوش نشه، ولی یه رو بفکن فلش رین بود سریع. آخه ما هم بعد پیگیر قضیه بودیم دیگه، یعنی من اینجوری بودم که امکان نداره نریم. دقیقاً. نه خوشحالم که می‌بینید. به هر حال واقعا این دوران فکر می‌کنم نرمال جدید، همین سلامتی خودش از همه چی مهمتره. آره. کجا بودی؟ چون از تو انقدر از اینایی که اصلا نمیشه ترکت کرد، یعنی مثلا از اینایی که هر بار که می‌بینیم بعد مثلا بگیم کجا بودی، مثلا اینجوری نیست مثلا بگم اونجا بودی، مثلا ایران بودی یا مثلا کجا بودی. این سوال خوبیه چون بعضی وقت از خودم اینو میپرسم. خونم توی 5 سال گذشته تو حواشی خلیج همیشگی فارس بود، بین قطر و امارات. ولی خب به خاطر شغلم مجبور بودم همیشه مسافرت باشم، یعنی مأموریت پی در پی. خودم خونه خودم بعضی وقت حس هتل بهم میداد، بعضی وقت تو هتل بیشتر. آره میدونم چی. ولی مسابقه اونجا بودم، ولی خب خانواده‌ام که اینجا کانادا می اومدم میرفتم و دفتر مرکزی هم که امریکا بودش، خاطر شغل اونجا زیاد تردد میرفتم. سمت منطقه بیشتر خاورمیانه و آفریقا بود 2 سال اول این 5 سال که دارم میگم، بعدش هم بیشتر آسیا و اقیانوسیه دیگه. کلمه‌ای به کار میبری که من مثلا به یارو میگه کجایی، مثلا میگه من مثلا کانادا ام، تو اقیانوسیه کجایی؟ داشت این پروازه فکر کنم طولانی ترین پرواز دنیا الان چیه؟ نیویورک سیدنی، نه کوانتس 19 ساعت. بعد طولانی ترین که بودم 16 ساعت و نیم. فکر کنم دبی ببینین، اوکلند نیوزیلند بود. با استاپات یا بدون استاپات؟ بدون هیچی، یعنی دایرکت عرض میکنم. این 4 تا فیلم ببین، یه 4 ساعت هم بخواب، هنوز نصف راه رفتی. جان یه دقیقه حساب کن، 4 تا فیلم 90 دقیقه ببین میشه مثلا چقدر؟ 6 ساعت. 4 ساعت هم بخوام مثلا میشه 10 ساعت. اوکی مثلا هنوز یه 7 ساعت دیگه مونده است. ولی باز خوبه اینه که تو باز میتونی این کارو بکنی. من تو هواپیما خیلی کلافم، یعنی من نمیتونم فیلم ببینم، نمیتونم هدفون بذارم، نمیتونم کتاب بخونم، نمیتونم بخوابم، فقط کلافم. و هر بار که میخوام برم واقعا زجر میکشم. یعنی پروازهای مثلا طولانی برات خیلی سخته. 2-3 ساعته اوکی مثلا؟ آره اونا رو که میزنی میرقصی. اونا که خیلی طولانیه رو واقعا اذیت میشم. البته خب راهش هم پیدا کردیم دیگه، همیشه بچه‌ها دیدی 2-3 تا قرص بهت میدن، اینا رو بزن، همون رو بزن، میخوابی و اینا. ولی باز خیلی کلافه دیگه، جا کمه، مثلا من پاهمم درازه، بعد وستمون که فرست کلاس نمیرسه که. ولی مثلا قبلا ترکیش ایرلاینز یه دونه کامفورت کلاس داشت که باز جا پاش زیاد بود، ولی الان دیگه نداره اونو. واسه همین آره خیلی پرواز کلافم میکنه و ولی خیلی هم پروازو دوست دارم. یعنی کلا اصلا، یعنی فکر کنم اکسپرت چمدون بستن و کی بری فرودگاه و از کجا بری و اینا رو دیگه مستر کردم دیگه، اینقدر رفتم اومدم. من شانسی که آوردم راستش بخوای یه سری دوستاش پیدا کردم تو خطوط قطر ایرویز و بعدش تو امارات. این یعنی این هکای مسافر رفتن رو بهت یاد میدادن. نکته بعد از اون اینه که خب مثلا به رفقا وقتی میگه اینجا بودی اونجا بودی، فکر میکنن واه خوش به حالش، ما هم با خودت ببر. آره فکر کنم رفتیم مسافرت لیژر فرق میکنه با میزد. یعنی من خداش چقدر سعی میکنم میگم شما اگه شده برای جلسه 2 ساعته، حالا شده 14 ساعت از دبی بری سیدنی، بری جلسه برگردی، اون تو جلسه کاری میخواد شارپ باشی، بعد نمیدونم بدترینش فکر میکنم جت لگ، به فارسی نداریم جت لگشه. قول دارم به خودم که واژه‌های بیگانه محدود است. نه بابا راحت باش. آخه نکتهش همینه. من نکته قضیه اینه که قرار نیست همونطوری که من و تو روز موب میشینیم، ضبط نمیشیم، حرف میزنیم، داریم صحبت میکنیم، قرار نیست خودمون رو تغییر بدیم، خودمون رو عوض بکنیم، ریلکس بشیم. آره شد کن همون دانیال همیشگی. آره تو چه خبر؟
تو چه کار میکنی؟ ترایب چی میگه؟ واو. ببین منم مثل تو خیلی رفتم اومدم دیگه. همون بازه زمانی که جفتمون با هم ایران بودیم منم به واسطه برجام برگشتم. نه به واسطه برجام حالا توی اتفاقی افتاد که من برگشتم، برجام اتفاق افتاده بود و موقعیت خیلی جذاب بود که موندم. تو هم فکر کنم همینطوری. تو اصلا چیکار میکنی اینقدر میری میای مگه؟ شغل شما چیه قربان؟ من از بیکاری دنبال دیل میگردم تو اکسپیدیا. شغل کنونیم من مسئول فروش یه نرم افزار هستم که بیشتر تو مثلا برای کار حسابداری تو شرکت‌های بی تو بی قاعدتاً بیزنس تو بیزنس استفاده میشه، از جمله بانک‌ها، شرکت‌های بیمه و مخابرات و اینا. بعد ولی در کل بک‌گراند آکادمیش که مهندسی بود، بعد رفتم مشاورت دیلویت بود، بعد رفتم یه استارتاپ ورسنت که آی بی ام خریدش. این شرکت بزرگ که کار میکنی آی بی ام بهت کمک میکنه مسافرت زیاد بری دیگه، چون همه جا دفاتر داری، بودجه‌های مسافرت بیشتره. دست خلاصه برجام که میگی، شاید شنونده ها دوست داشتن بدونن که آره منم وقتی که شرکتمون رو خریدش آی بی ام مسئولیت گو تو مارکت میدل ایست و آفریقا رو دست آوردم. ما هم فکر می‌کردیم JCPOA یا همون برجام امضا شد و صحبت از این بودش که دفتر تو ایران داشته باشیم. آی بی ام تو ایران دفتر داشته باشه. آره نه من میدونن یا نه دوستان، ولی قبلا آی بی ام تو ایران دفتر داشته. راجع چند وقت پیش حرف میزنی؟ 40 سال پیش. خب 40 سال پیش فراری هم دفتر داشته. ولی well that's true I guess. خب پیش از آخر مایکروسافت و اینا بوده دیگه. آی بی ام از شرکت‌های قدیمی آمریکاییه. در خیابون ویلا من شنیده بودم، حالا مخاطبین میتونن کامنت بزنن اگه درست میگم، اسمش هم عوض شد. بعد یه شوق و حالی بود تو هممون، فکر می‌کنم تو هم همین بودی که دایاسپورا همه می‌خواستن برگردن خدمت کنن، تو بس بیزنس کردن برای ماها شاید به فارسی یه چیز دیگه داره تو جلسه بخوای بشی. بعد obviously یه آقایی به نام دونالد جین ترامپ انتخاب شد خلاف همه پیش‌بینی‌ها، بعد پاره کرد این برجام رو، همه یه برنامه‌ها. تو هم بازه که من ایران بودم تو هم ایران بودی، تو هم به خاطر این قضیه برگشتی؟ بله. چی شد که برگشتی؟ صحبت از این بود حالا شرکتایی مثلا اوراکل حتی هدهانت داشتن میکردن ریسورس فارسی زبان، یعنی با قاعدتا انگلیسی و فارسی، که شروع کنن بازاریابی کنن مارکت ایرانو، جلسه بزنن توی ایران. خلاصه یه سری صحبت‌ها داشت با من میشد که بیام یا به عنوان حتی بیزنس پارتنر، اگه انتیتی نخواد رجیستر بشه لوکالی توی ایران ولی حداقل یه لوکال رپرزنتیشن باشه برای ریسلر اگریمنت حالا یا هر چی برای این بی تو بی سافر. بعد همین می‌خواستن نبض بازار چه جوریه، آیا کسی امضا میکنه. اوراکل اتفاقا خیلی خوب پیش رفت با بانک‌های ایرانی، چند تا دیل. آی بی ام هم حالا سری صحبت‌های غیر مستقیم می‌کرد، ولی موقعی که می‌خواست به امضای قرارداد برسه و پروکیورمنت همیشه قرارداد قانونیش همه اینو من یادآوری می‌کنن دانیال پس چه جوری نمیدونم فلان شرکت الان محصول داره اینجا وقتی آمریکایی، به خاطر اینکه مثلا از طریق امارات، ترکیه، پاکستان همیشه ایرانی‌ها ما فهم کنم خوب این هک کردیم. فاز عربا رو داری؟ توی کار حرفه‌ای؟ نه کلا. تو الان کجا زندگی کردی؟ قطر و امارات بود دیگه رسما، ولی خب مسافرتی عربستان و کویت و عمان و اینا همه میرفتم. خب فازش چجوریه؟ حالا اصلا کلا بخوای لایف استایلی بخوای مثلا مقایسه بکنی بین مثلا زندگی کردن تو ایران، زندگی کردن تو کانادا، زندگی کردن تو اونجا، چون من یادمه چند سال پیش هم نه، خب مثلا چند سال پیش، این 2-3 سال پیش، ولی منظورم خیلی قدیم نه، دوباره من تو رو دیدم. آره. و تو باز اومده بودی، باز قرار بود بری و خیلی هم اکسایتد بودی. دبی بودی اصلا، یه همچین جایی بودی. آره. خیلی اکسایتد بودی نسبت بهش، یعنی اینطوری بودی که اونجا خیلی باله، خیلی حال میکنیم. یا البته یادمه که بیشترم سمت این بود که یه دیل خیلی خوبی مثل که گرفته بودی که دوست داشتی بری، یعنی یه جورایی بودی که واقعا تصمیم گرفته بودی و آره. الان هم دوباره برگشتی. چی شد دوباره؟ بذار من ایسو کورکت کنم. اتفاقا خوبه یه نفر که تجربه زندگی مثلا اونجا رو داشته اینو بگه. مثلا یه دفعه مثلا بلاش میکنم وقتی مثلا یکی دیگه به خاطر نژادش بپرسه آقا مثلا نظر در فاز عربا رو داری، ایرانیای عرب داریم، این چی میگم. مثلا نمیخوام پولیتیک کورکت باشم، پی سی باشم، ولی واقعیتش اینه که مارکت کشورهای عرب رو میخوام به این میدونم منظورت چیه. میخوام خدای نکرده کردن تو اونجا نباشه، بکلش نداشته باشی. تو داری با من صحبت میکنی که بقیه چیکار داری؟ چه میدونم، من پادکست گوش میدم دنبال میکنم کامنتا رو، میخوام بدونم آقا سهیل منظورش چیز دیگه است. واقعا کشور عربی درست میگی. اتفاقا
جنبه‌های مثبت داره، جنبه‌های منفی داره. پرسونالی یکی از دلایلی که من اونجا برام جالب بود اون گرمای ماها ایرانی‌ها رو دارن، یعنی کار کالچر بیزنسی کردن خیلی باهاشون جالب. یعنی راستشو بخوام من تنها به جز یک بار توی جده با یه بانک یکی از اگزک‌ها که مثلا فهمید من ایرانی‌ام و گرفت کرنج کرد و حالا مثلا بعدا یک از دوستانم که توی اتاق بود مصری بود عربی گفتم چی گفت، مثلا گفت یه چیزی در مورد ایرانی بودنت گفتش. چی گفت؟ خودش به من گفت گفتش که حتما این انگار یه واژه دارن عربستانی‌ها راجع به ایرانی‌ها که ماها آتش پرستیم. مثلا میگم مثلا اوکی پس یکی از این آتش پرستاست، یعنی ما حتی مسلمون نمیبینم ما رو شیعه. من بعدا رفتم ریسرچ کردم انگار مثلا موقعی که این راسیستاشون میخوان اشاره کنن به ایران، ما ایرانی‌ها زرتشت بودنمون رو به تمسخر میگیرن، یه سری آداب رسوم آتش آره مثلا میگه یارو مثلا آتش چیزه. من تو جلسه خودشون نفهمیدم، بعداً گفتم که I'll take this offline. این گفت خدا رو شکر این مجموعه نبودم آقا رو ببینم، ولی مطمئنم اون ارق ملی که میدونی من دارم. ولی غیر از داری ارق ملی داری؟ آره مثلا خلیج عربی هر وقت که نه اونا که آره ولی مثلا نسبت به ایرانی بودن آره 100%. چون ما تو پادکست تو سریای قبلش این بحثو کردیم که بحث ارق ملیه نسبت به این که خونه اونجاییه که بهت بالو پر داده و اونجایی که داری زندگی میکنی داری تمام تلاشتو میکنی و داری کلا به همه انسان‌ها داری کمک میکنی، تا اینکه مثلا بگی من با یه ایرانی فقط دارم کمک میکنم یا من به ایرانی‌ها کمک میکنم. من اینجوریه که آقا من هر آدمی که بتونم بهش کمک کنم میکنم، حالا ارجحیتش به ایرانی باشه، به سیاه‌پوست باشه، به خارجی باشه، میدونی اونطوری من به قضیه خیلی نگاه نمیکنم. اگه ایرانی باشی کتیبه کوروش رو قبول داری. کتیبه کوروش هم چی میگه؟ به هر کسی، هر رنگی، هر نژادی، هر ادیانی باید احترام بذاری. پس من فکر میکنم یه جورایی ایرانی بودنمون حکم میکنه. خود ایرانم چند تا زبان داریم، چند تا نژاد داریم. من همیشه یادآوری میکنم به رفیقام، میگم بابا قبل از اینکه کانادایی باشه ملتینگ پات به نظر من خود ایران بوده تو دنیای تمدن کهن. ولی قضیه ایرانی بودن من واقعا رگ خوابمه. یعنی مثلا واکنش برجام یادته وقتی که امضا شد؟ من کاری به این ندارم بالا کسی عمامه سرش یا تاج یا چی، ولی یه حسی بود که آقا میخوایم مثلا شاید تو کانادا خیلی میگه آقا مالیاتی که اینجا دارم میام برم ایران بدم، ولی به اونم نمیخوام برم ایرانو بسازم. مثلا یه سری اتفاقا یه آقای علوی نامی شاید شنیدی، مدرسه علوی یه نام داشتش، نه میدونم نسبت شاید نشوشی، ولی تو لس آنجلس دو سخنرانی میکرد، میگفتش که برای خودت انجام بده. مثلا میرفت مدرسه سازی میکرد برای خودش. ارق ملی این بود. مثلا منم شاید کارهای چریتی میکنم که نمیخوام، دوست دارم بازگو بشه و میکنم راستش بخوای. کاری به پابلیسیتیش ندارم، میدونی، دنبال سوشال اینفلوئنس بودن ندارم، دنبال این نیستم که برم سیاستمدار بشم، چون نمیدونم شاید کمبود توجه ندارم تو زندگیم که بخوام جار بزنم. اون ارق ملی رو فقط اونطوری دارم. خب بریم توی فوتبال ایرانم بره جام جهانی، منم ارق دارم اگه توی اون کاتگوری داری صحبت می‌کنی. آره اونم من خیلی دیوونه. اصلا من کل جام جهانی اتفاقا روسیه هم رفتم، مثلا فقط بازی ایرانو دنبال می‌کردم، ایران که حذف شد اصلا بیخیال بودم کی قهرمان شد. چون مثلا ما تورنتو اومدیم داریم برای رپترز چیر می‌کنیم، میدونی، یعنی الان هر دو چند تا تیم داریم، مثلا کلا هر شهر کشوری که میریم اون تیم رو به هر حال یه ارقی بهش داری دیگه. دوست رپترز ساپورت می‌کنی؟ خیلی شدید. دیدی بازی پیروز پس؟ هیچ فن. دیروز چه میگم پیروز؟ آره با نتس بازی داشتیم. ببین ولی خب فکر نمی‌کنی بحثی داشته باشه کی طرف اومده از ایران بیرون، مثلا سن، آره مثلا خب خیلی داره خودشون بسکتبال هم دوست داری خودت ماشاءالله بچه‌ها ببینن سهیل دیگه جامپ شاتاتو دیگه هیام دوست داره از این کنار بزنه تو. آره نقطه کور، نقطه مورد علاقه از اون بغل. ولی نه میفهم چی میگی. ببین خب یه مقدار خیلی شخصی مسلما و حالا رپترز که چمپیون هم هست فعلا، ولی کلا درصد خیلی بالایش هم از محیطی که توش هستی به هر حال میاد دیگه، میدونی. حالا ارق ایرانه یواش یواش داره کم میشه به خاطر، نه به خاطر مثلا حالا شرایط کشور و این داستانا، ولی کلا هیچ من میگم منم تو ایران رفتی دیگه، من خیلی احساس غریبگی کردم توش. یعنی فکر نکردم که این ایرانه اون ایرانیه که من توش مدرسه رفتم، دبستان رفتم، راهنمایی رفتم، دبیرستان رفتم نبود.
میدونی. و دوستای خودم چون من تقریبا تیپ دوستام هم اینطوری که همه رو مثلا از 8 سالگی 9 سالگی میشناسم. این دوستای من چه اینجا چه توی ایران خیلی قدیمیم، ولی با همونا الان برقرار کردن رابطه برام خیلی سخته. حالا شاید بگی تو مثلا اومدی اینجا عوض شدی و اینا، ولی فکر نمی‌کنم درصد بالشون انقدر از ریشه بچه‌ها رو میشناسم. ولی به خاطر شرایط کشور تیپی که ما آدم‌ها مثلا ما ایرانی‌ها شدیم، ما دیگه دنبال خلق ارزش و یه کاری کردن نیستیم، فقط دنبال پول در آوردن و زندگی بگذره و یا مثلا یه کاری بکنی که مثلا فقط بیشتر جنبه مالی و مادیاتی داره توش داریم، میدونی. و این باعث میشه که یه جوری مسیرت با بقیه آدما هم از نظر فلسفی عوض بشه، هم از نظر استیجی که تو زندگی توش هستی عوض بشه، میدونی. یعنی احساس میکنم یه جایی دیدی مثلا پشت کنکوری و همه میمونن، بعد یه سری میافتن جلو، یه سری عقب میمونن. ایران هم یه جوری اینطوری شد، یه سری گیر کردن و اصلا کلا خیلی عوض شدن. و درصد خیلی بالاییش هم به خاطر مطالبیه که ما شاید اینجا کانسیوم کردیم، میدونی. یعنی تو معمولا وقتی تو ایران باشی اصلا به شکل غیر باور نکردنی تو خیلی لیمیتدی از کانسوم کردن تمام اطلاعاتی که تو یوتیوبه، تمام کتابایی که میتونی بخونی، تمام مقالهایی که میبینی، آدمای مختلفی که از همه جای دنیا، تو چینی رو میت میکنی، ایتالیایی میت میکنی، میبینی ذهن عوض میشه، کاملا عوض، یعنی چشت باز میشه، نمیگم عوض میشه. تازه میفهمی که مداد رنگی فقط قرمز و آبی و سبز نیست، مداد رنگی بنفش داره. بعد افسوس میخوری که چقدر دیر فهمیدی. بعضی خود بالا متوجه میشن، من دیدم تو واکنش‌های. آره ولی خدا رو شکر باز نکتهش به نظر من اینه که هر موقع باز اگه بفهمی تو مگه برای کچاپ کردن مگه چقدر تایم میخوای، میدونی. یعنی اینجوری هم نیست بگی تایمم. I would argue من خلاف اون میگم. ببین مهاجرت برمیگرده مهاجرت. خیلی دوستم در مورد اون حرفت هم اتفاقا عوض شدن افراد تو ایران صحبت کنم. یه تشبیه خیلی جالب دارم از رانندگی یک دوستام میدم. ولی ببین مهاجرت افرادی که حتما خودت هم میدونید دور و بریامون انقدر ماشاءالله دیدیم، به خصوص تورنتو هم الان خیلی دستینیشن هاتی شده برای ایرانی‌ها. عرفی میام تهران تو ماشاءالله پر یه سنگکی جدید یک کبابی جدید تو همون پلازا ایرانی فکر کنم 30 تا ارزی فقط داریم. زمان اول فقط یکی بیشتر هایدا داریم، نمیدونم شیرینی بیبی داریم، نمیدونم چی بود. اوه مای گاد همشون اسما رو پیچیدن ها. اینا تو من پرسیدم همینو گفتم. یارو من به هایدا گفتم که شما همین هایدای ایرانی؟ گفت نه هایدا دوستم. این چه وضعشه؟ با هایدا اشتباه گرفته. ولی به خدا میگی الان فکر میکنم مهاجرت هم میشه با تجربه. این مثلث ماسلو هستش. به خاطر شرایط اقتصادی کنونی، جوش، فرهنگش، هر چی که هست، ایرانی‌ها سوپرس شدن و طبقه پایین. تو اولش گفتی سعی میکنی که کم کلمه انگلیسی بپرونی ها. الان دیگه زیاد داریم. منم گفتم اوکیه ولی خیلی داری زیاد میپرونی. ایرانی‌ها به خاطر فشارهایی که از جوامع مختلف روشون تحمیل شده. بابا حرف بزن، راحت بگو. هر کی نمیفهمه نباید نگاه کنه. دیکشنری بیاریم مثلا. نه خب یه مرور کنیم مثلث اون پایینش. خونه داشتم، امنیت، غذاست، آب، فلان و این حرفا. وقتی که در اون حد هستش معیشت روزانت دیگه، ارق ملی یه چیزایی دیگه واقعا تست میشه. اصالت دیگه، مثلا فکر کن طرف نون شبش میزنه که مثلا بره و بچهش بده، ولی مثلا ممکنه یکی دیگه نه بره اختلاس کنه، دزدی کنه. سر مور گندم تونتو راه بره، همون که دیدیم. منم افتخار آشناییشون رو داشتم با چند تاشون. حالا میتونیم بهش گفتیم این قضیه رو بیشتر، ولی میخوام بگم از اون جهت خب اصالت از کجا میاد، ادویکیشن از کجا میاد. یکم فرهنگ سازی باید بشه. بعد الگوی درست الان نیست تو جامعه. درست میگی، طرف دور و برش رو نگاه میکنه میگه الگوی من کیه. خیلیا فرار مغزا داشتیم، یادم اواخر دهه 70 شمسی. بعد خانواده ها بیشتر میرفتن، اونا خیلی دوست داشتن فقط به خاطر البته واسه ببینم دهه 70 منظور 1970 نه 1370 شمسی. دیگه اونایی که رفتن و برنگشتن. من دو تاش پسرخاله خودم بودم، واقعا اصالت‌های درخشان خانواده. یعنی الگوی من از اونا بودن. و الگوی من چی شدن؟ بگم مثال بارز شده باشه.
دو تاشون مثلا مهندسی خوندن دانشگاه شریف، یکیشون تیم ربات سازی بود. من I love them for it. خیلی کارهای خفن میکرد. گفتم واو ربات مثلا میشه ساخت، چیه آینده. بعد I followed his footsteps. رفتم مثلا منم مکاترونیکس خوندم، چون حمید اومدش رفت واترلو، یکی رفت MIT، اصلا هم دیگه برنگشتن ایران. نه چرا راه دور میری اتفاقا. حالا الگوامون رو یعنی دنبال می‌کنی اوکی اینا بچه برنگشتن. اوکی یه ویدیو من دیدم از دارا خسروشاهی که سی او الان اوبره و قبلا هم فاوندر اکسپیدیا بود، با کریستین امانپور. فاوندر اکسپیدیا نبودش، آی بانکر بود، بعدش که اینوست کردن رفتش جوین کرد. فاوندر نبود، فقط سی او بود. نایس، گود پوینت. دارا خسروشاهی خب میدونی که کلا خسروشاهی‌ها مینو رو داشتن تو ایران. بله. و کلا هم زمین پشت جمهوران که آقای خمینی صحبت میکرد متعلق به آقای خسروشاهی بود دیگه دیتیلاش اینجوری نمیدونم، بیزنسیاشو میدونم. مثلا میدونم مینو مال دایش یا عموش بود. فیوچر شاپ رو داشتن اینجا که بسپای اکوارش کرد. و یه ویدیو داشتن راجع به این داستانه که فعلا برای اوبر به وجود اومده، داشتن با کریستین امانپور که اونم نصفش ایرانی. آره ایرانی بریتیشه دیگه. داره خودش ایرانی امریکن، اون ایرانی بریتیشه. و اتفاقا احتمالاً یه تیکه آخرش کریستین امانپور ازش میپرسه که جفت ما به هر حال هریتیج ایرانی داریم. اتفاقا چیزش میخوام بذارمش الان، کات کنم ویدیو رو بذارم لای این پادکست که داریم با هم صحبت میکنیم، یعنی از اینجا الان میذارمش. Ask you a little bit about your personal background. Like me, you are Iranian. Yes. We still call ourselves Iranian, even though we're American citizens, or I don't know. You're Iranian British. You're Iranian American. Yes. Okay, so you're Iranian American. How much did that shape your drive? How much did it shape how you have performed here in your adopted country? Well, when we left Iran as a family, we lost everything. It was all gone. After the revolution. After the revolution, we had to escape here. We always had family, and for me, that ever-present, always having family to be there for you has been a huge part of my persona. Uber gets put aside here when I get together with my family, and it's all about my mom's cooking, right? Yep. That's the most important thing. Mm-hmm. But I do think that in losing everything, there was absolutely a desire, myself, my brothers, my extended family, to rebuild. And we were lucky enough to come to a country, we were lucky enough to come during a time when immigrants were welcome, and we were determined to rebuild. It wasn't a top-down thing, we just knew it. And if you look at my brothers, my cousins, the extended family, we've really worked hard. All of us are very accomplished. And that intense kind of determination to rebuild in this incredible country has been something that's driven me. It's driven the rest of my family. And you know, we came here at the right time. We've been very lucky. الان داره پخش میشه. حالا پخش میشه. چی میگم؟ نه میذارمش. ولی اون یه حرف خیلی جالبی که توش بود این بود که از صفر شروع کردن. میدونی حالا من حوصله این آرگومنت ها رو ندارم. ملت میگن مثلا اینا پول داشتن آوردن اینور اینا، ولی واقعا داشتن. ولی آجی خب ولی دلیل نمیشه. من به نفر دیگه مگه پول بدم مگه میتونه دوباره بیاد یه دونه کمپانی دیگه به در حد اوبر بسازه؟ من الان برم به یه نفر مثلا 8 میلیارد توی 100 میلیارد بدم مگه میتونه دوباره اون کارو بکنه؟ متوجه این آرگومنت هستم. یکی از احمقانه ترین آرگومنت ها این پول داشتن یه سریاست. میگه که اونا پول داشتن. اصلا یعنی این خود بیل گیتس هم خانواده مرفعی داشته، ولی اصلا ربطی به نظر من نداره. تو اگه میتونی حتی ترامپ میدونی ترامپ هم مثلا همچین آرگومنتی هست، ولی که میگن استاک میذاش بیشتر سرمایه داره. آره ولی تو کلا یا میتونی $1 میلیون رو بکنی 100 میلیون. اگه تونستی این کارو بکنی $1 هم میتونی بکنی $100. میدونی یعنی این که حالا قبول دارم ممکنه یه سری آرگومنت های قبلش باشه، ولی دانیال من خودم اینجا چندین بار از صفر شروع کردم. از صفری که از رو مبرخونه من که احترام میذارم فقط برانتز برگرد نمیدیم، ولی من خودم از صفری که مبرخونه دوستان میخوابیدم همش شروع میگم. یعنی صفر من واقعا اینطوری بود که دیگه حالا اون آرگومنتی که مثلا گیر پول غذا و نهار و شام نبودی، ولی این آرگومنت درستی نیست. یعنی اون آدم فقط داره بهونه میکنه، اون کسی که این آرگومنت رو میاره. و به نظر من مثلا دارا خسروشاهی اینا هم همینطوری بودن و الان عموش شرکتش تو اینترویو میگه، پس میگه ما آره برای همه چیشون رو مصادره میکنن. میدونی
اتفاقا جالبه یه کازین دارن آقای پرتوی خیلی فعالن. اونم اینوستر. code.org. آره code.org. پیروز یه ویدیو گذاشته رو لینکدین، یه کازین دیگه دارن که اسپرچیت‌های گوگل رو درست کرده بود. من اصلا نمیدونستم اینا. یه خسروشاهی دیگه، خارج خسروشاهی واقعا خارق‌العاده و واقعا از صفر شروع کرده بود. ببین آنترپرنوری تو یه جورایی تو دی ان ای هست. سابوی ساندویچ شاپ داشتم، من با زور میگفت من بعد از 30 سالگی به خودم کد نویسی رو یاد دادم، بعد رفتم مثلا این کار. درست میگی، یعنی من اصلا منکرش نیستم. راستش بخوای آقای خسروشاهی دایی استاد تز من توی دانشگاه تورنتو بود، دکتر اشریس. یعنی so I know this family through like really close affiliates. اونم همیشه validate میکنن که واقعا زحمتکش بودن نبودن. ولی من یه چیز میخوام بگم اشتباه نشه، من فکر میکنم یه سوء استفاده از این American Dream ولی میشه مثلا 0 to 100 اینجا. بعضیا رو خیلی گلوریفای میکنن، میخوان سنسیشنالایز بکنن. مثلا کی؟ مثلا همین جف بزوس 2 هفته پیش هیرینگ کنگره آمریکا بودش برای انتای تراست، درسته؟ اوپنینگ استیتمنت این بشر رو برو گوش کن. شروع چجوریه؟ او مادر من تو البوکرکی نیو مکزیکو 17 سالش بود. نه اونا رو که من دیدم. نه میخواد بگه که منم از صفر شروع کردم، پاهم مثلا چیز کوبایی بود. من میخواد استفاده کنه مثلا، ولی هوش یارو رو زیر سوال نمیبره. حالا از صفر شروع کردی از صفر شروع نکرده. نه ولی دارا خسروشاهی نمیتونه اوپنینگ رو داشته باشه، نمیتونه دموکراسی استفاده کنه چون people cannot relate to him. He's unrelatable. ولی یعنی یه سری استفاده ابزاری هم از این قضیه میشه برای الگو. من میخوام تایید کنم حرف تو، بگم که دارا و امثال اون میتونن الگوی خوبی باشن، لزوما هستن. ببین من اصلا وجود چنین آدمایی نکنه که حتما تو رو مچ کرده باشه، اونم از کاوچ شروع کرده باشه مثل سهیل. That's my argument. نه و اصلا ببین اصلا اینی که ما تو دنیایی داریم زندگی میکنیم که آدمایی مثل جف بیزوس، نمیدونم دارا خسروشاهی، اینا میتونن اصلا به وجود بیان. ایلان ماسک، میدونی، یعنی دنیا این اجازه رو میده، سیستم کپیتالیسم این اجازه رو میده، میدونی که حداقل رویات زنده است، میدونی. یعنی تو فرض کن توی پادشاهی زندگی میکردی که همه رعیت میموندن و هیچ وقت امکان داشتی حتی در بهترین حالت هم تمام تلاش کوشش تو بکنی نتونی. یعنی اصلا هنوز برای من این که این سوراخ نور میاد برای من جذابه که تو هم میتونی مثلا یه دونه دیگه مثل اینا بشی ولی باید ترجمه هم کردم مثل اینا شدن یعنی چی. از نظر ثروت داری میگی، چون ایلان ماسک چیکار ثروتش داری 24 یارو داره کار میکنه، میدونی. اینا اصلا انرژی و سوختشون از یه جای دیگه داره میاد. مثلا فیسبوک مگه خیلی وقت پیش نمیتونست دراپ کنه بشینه رو پولش بخوابه اشغالشو بکنه، میدونی، ولی نمیتونن اینا ول بکنن. اینا یه جور دیگه ای ذهنشون وایرده، میدونی. و به نظر من بررسی کردن این که چه چیزی باعث میشه که این آدما تیک بکنن، این بررسی اینا خیلی مهمه. 100%. خب برای انتخاب الگو اولا سوال یک، فکر می‌کنی الگو برداری چیز مهمیه؟ نه که 1 به 1 قبول داری؟ آره مگه میشه آخه یه جورایی بدون الگو؟ خودت الگو داری کس شخص خاصی؟ آره خیلی زیاد. بعد یه شخص کامل نیست یا چیزای مختلف از افراد مختلف؟ چیزای مختلف از افراد مختلف. That's my approach. اون که بدترینه، اون که اگه بخوای یه نفر رو برای خود بکنی هیرو بکنی، که حتما شاید مشکل ما ایرانی هم هست. مثلا من یه آدمی که خیلی بهش علاقه دارم، یعنی مثلا کتاباشو میخونم، جردن پیترسنه که استاد دانشگاه یو آف تی هم هست. اصلا کلا یه آدمی هم شده که خیلی یوتیوب استار شده، یه جوری میره دانشگاه صحبت میکنه و راجع به فمینیسم صحبت میکنه، راجع به کپیتالیسم صحبت میکنه، راجع به ایکوالیتی صحبت میکنه و یه کتاب داره 12 rules for life. اصلا اسم کتابش هست The Antidote. من دارمش این کتابخونه جادویی که از بچه‌ها میگفت. ببین اینه، این جردن پیترسن، حق تبلیغ باید بگیریم آقای ببین این جردن پیترسن 12 rules for life که تو مثلا داری به من میگی، این آدم خیلی کانتروورشالی هم هست. یعنی من هر کی که دید من دارم این آدمو فالو میکنم و شما با لزوما با همه دیدگاهاش موافق نیستی؟ نیستم، ولی اگرم یه حرفی بزنه که من باش اگری نکنم میتونم بفهم که از پوینت آف ویو اون داره میاد و چرا اون این حرفو میزنه. یعنی این قابلیت تشخیص رو دارم. واسه همین من هر موقع اینو به ملت معرفی کردم همه اینطوری بودن که آقا حواست به جردن پیترسن باشه ها، میدونی، حواست مثلا باشه که این آدم مثلا اینجوریه اونجوریه، و میتونم بفهم چون خیلی تاف حرف میزنه، میدونی. یعنی آخرش مثلا راجع به ماسکولیتی صحبت میکنه که اصلا مرد بودن و اینا یعنی چی، و آخرش اینجوری که آقا دیگه هر چی قور میخوای بزنی، هر چی. این خیلی کتاب سنگین خوبیه، یعنی سنگین نه به معنای محتواش سنگین هست، ولی به معنای اینکه
آخر قضیه تو به این نتیجه میرسی که آقا دپرشن داری، حالت بده، یه پا نداری، چشت کوره، هر چی که هستی دیگه. حالا بشین میخوای یا قُر بزن، این آپشنه که تکلیفش هم معلومه، یا هیچ راهی جز این که پاشی و دوباره خودتو بسازی و به وقایع زندگی پی ببری و بفهمی که واقعا دنیا فیر نیست. اینم یه راهشه و این راه و معلومه دو تا راه کدوم میخواد بره. حالا یا میخوای بشین برو ناله کن که من یه پا ندارم، یه دست ندارم، هوشم کمه، همه این داستانا، پول ندارم، خانواده‌ام کجه، نمیدونم بچه طلاقم، یا این کتاب داره بهت کمک میکنه که انتیدوت تو کیاس چیه. اصلا این خیلی تاپیک جالبه، انتیدوت تو کیاس، پادزهری برای اینکه زندگی آشفته‌وار نداشته باشی. میدونی خیلی ترجمه بهجا، خیلی زور زدم، خیلی کالری سوزوندم، آخرام فکر کنم کیاس و آشفته. کیاس فارسی چیه؟ و من الگو برداری میره حرف من فکر کنم خیلی مهمه، ولی شاید نکته که میخواد بهش برسید، بگو اگه اشتباه میکنم، اینه که انسان ها کامل نیستن، قرارم نیست باشن. من مثال بارزش که خب خیلی تو چشم هستن سیاستمداران، ورزشکاران، میدونی امروزها دیگه با فضای مجازی سوشال اینفلوئنسران که یه دفعه زندگیشون اکسپوز میشه. مثلا الن دژنرس خیلی هاته، یکی از برای ورک انوایرمنتش، آره تیوی برای ورک انوایرمنتش. افراد دیگه بودن. کوین هارت میخواست اسکار هست کنه، گفتن 10 سال پیش یه توییت زدی که نمیدونم یا تو اسکچ گفتی پسرم اگه بفهمم گیه، چی میگه؟ ما هممون خیلی کارا شاید کرده باشیم که ازش پشیمونیم. اتفاقا این الگو برداریه سخت‌تر و سخت‌تر هم میشه. بعد پذیرفت تو سیاست. من سیاست ایران که عاشقشم. برجام جواد ظریف یه دفعه میشه مصدق، بعد الان به خاطر فروش مثلا ایران به چین مثلا میشه خیانتکار. میگم پس آدم‌ها رو تو نباید الگو کنی، باید بیهیویراشون رو الگو کنی. That's even a better way to put it. ببخشید شاید این بهتره، راست میگه. اون بیهیویر نه شخص. آره ببین مثلا من میگم مثلا ری دالیو رو که همین کتاب پرینسیپلز رو داره و فاوندر بریج واتر رو تو دیسیژن میکینگ خیلی الگوی خودم قرار میدم. توی اینکه هر موقع مثلا حالم بده و نسبت همه چیو کوئسچن میکنم، زمان و مکان رو کوئسچن میکنم، جوردن پیترسون رو الگو قرار میدم. هر موقع که مثلا میخوام از خواب پاشم و مثلا خیلی اکسایتد نسبت به کارم باشم، ایلان ماسک رو الگو میکنم. میدونی هر موقع و ببین خداییش هم بخوای نگاه بکنی، ببین تو وقتی مثلا میری حرفا رو کتابا اینا رو میخونی، بابا مشتی دارن، یه چیزای درست دارن میگن دیگه. حالا لزوما قرار نیست گیر بدی به حرف. اصلا یه حرف نکته دیگه هم که اصلا راجع به این الگو داری میگی، ببین من بعضی موقع با دوستان مثلا صحبت میکنم، مثلا یارو میاد یه سوال میپرسه یا راجع به چیزی راهنمایی میخواد یا داریم با هم بحث میکنیم، بهش میگم ببین من کاری ندارم، تو ممکنه با من دیساگری بکنی، ممکنه یه سری حرفای منو قبول نداشته باشی، من کاری به اینا ندارم. من مگه نخواستی مثلا یه چیزی بهت بگم، مثلا توی سوالی من داشتی، من یه ساعت اصلا برات یاوه‌گویی میکنم، اگه 0.5% هم چیزی توش برای تو بود ازش تیک اوی کن. نمیخواد حالا با من بحث بکنی 2 ساعت، این حرفی که این زد غلطه، این حرفی که این زد درسته، این آدم اینجوریه دیگه. تو 1% که میتونی از توش تیک اوی داره یا نداره. میدونی من به قضیه اینطوری نگاه میکنم، من دنبال این نیستم که با این نفر 100% اگری بکنم. منطق دارم، خودمو لاجیک، خودمو آدم فیری میدونم، تا جایی که سعی بکنم سعی میکنم فیرم باشم و با یه حرفای دیساگری. مگه مثلا ما الان تو شرکت خودمون 3 تا مثلا کوفاندریم، مگه همش مثلا تو جلسه مثلا بورد میتینگ که اینجوری نیست که بله حرف شما درسته، بله با شما موافقم، نه همش دیساگریمنت توش. میدونی ولی نکته این نیست که تو الگو تو بخوای یه نفری انتخاب بکنی که همه چیشو قبول داری. تو یه سری از رفتاراش و یه سری از قسمت ممکنه اصلا اون آدم تو کار برای تو الگو باشه، تو زندگی زناشویی برای تو الگو نباشه. میدونی و به نظر من داشتن الگو، آخه نمی داشتن الگو، مثلا من یه حرف جمله‌ای نمیگم که داشتن الگو خیلی مهم است، ولی ما انسان‌ها نیاز داریم که ویژوال کنیم. میدونی نیاز داریم که به چیزی تبدیل بکنیم اون طرز تفکر رو. میدونی نیاز داریم به چیزی تنجبل ببینیمش که چه اتفاقی ممکنه براش بیفته. عزیز دلم مثال بهش میگن instant gratification به فارسی، تو رو خدا اگه بتونیم گیریم خیلی خوبه. چی میشه چیز لحظه‌ای، شوق لحظه‌ای، تو لحظه زندگی کردن و نه توی لحظه زندگی کردن، تو لحظه لذت بردن و شاکر بودن. شاکر. حالا اینو برعکسش برای الگو برداری لحظه‌ای میخوام بگم. خیلی برام جالب، خیلی اتفاق میفته. چند بار تا حالا دیدی یه نفر تو فضای مجازی، حالا لینکدین، I don't know، فیسبوک، اینستاگرام، whatever platform، یه چیزی رو لایک بزنه یا پست کنه ولی خودش اجرا نکنه.
اصلا اینطوری که هست. مثلا دالای لاما این حرفو زد یا گاندی این حرفو زد. اوکی be the change you want to see in the world. روزانه اینو داریش یا فقط میخوای چیز کنی؟ شاید خیلی‌ها حتی حالا اپروچ تو چیه؟ تو به اون آدمی که اینو پست کرده ولی اون کارو نمیکنه بهش چی میگی؟ تو اتکش میکنی؟ تو میگی داری چوسی میای که اینا رو بگی منم این کارم؟ ولی به هر حال ببین اون بنده خدایی هم که اینو پست کرده اگرم نمیکنتش ولی دوست داره که اون کارو بکنه که داره اونو پست میکنه. منم نمیگم تمام کارا که روزه قدم در راه درست ولی من trust me من پلیس نمیشم. یه چیزی که یاد گرفتم تو زندگی با افراد باید خودشون یاد بگیرن که واقعا بره تو وجودشون. من این که حالا آیا طرف دوست داره نقد سازنده رو دوست عزیز مثلا گرفتش ممکنه بهش بر بخوره صحبت فلسفی بشه I don't get into that. من به شخصه واقعا خیلی اجایل بودم تو هم انتخاب الگو چی شو من چک میکنم ولی باید متغیر باشی زندگی مثلا تو الان شاید 10 سالگی می‌خواستی چیکاره بشی خب خلبان I don't know 18 سالگی خب ربات درست کنم بعد 25 سال میشه اوکی من نمیخوام این کارو انجام بدم باید الگو هم عوض میشه. مثلا من شاید 10 سالگی یه خلبان میدیدم دوست داشتم بعد مثلا پسر خالم شد یه فرد دیگه بعد نمیدونم الان مثلا ریال استیت جاینت کسی باشه شاید بیشتر چیز کنم الان مثلا جف بزوس باید رشد کرد رفت جلو تو الگوها. چرا همه این حرفا رو زدم؟ فکر میکنم این برمیگردیم به اون حرفی که تو گفتی که اون جمله‌ای که طلا میگیری شخصی اون بیهیویر هم که ممکنه امروز ساپورت کنی ممکنه فردا ساپورت نکنی شرایط هم عوض میشه. خب مگه چه تیپ الگویی رو داری برمی‌داری که نسبت به شرایط قراره عوضش بکنه؟ مثلا be the change you want to see in the world کانتکست های مختلف داره. برای من یه بودش که قاعدتا سیاسیه. الان طرف مثلا راضی نیست از نحوهی که داره اون کشوری که زندگی میکنه اون سیستمی که حاکمه. اوکی پس میخوای اکتیویست چی؟ میخوای you want to see the change اوکی go ahead برو اکتیویست شو. ولی ممکنه جونش در چیز باشه. چیزی که متاسفانه یه تاکتیکی که خیلی دیکتاتور استفاده میکنن دیگه برای سرکوب کردن مثلا این نوع چیزا. ولی توی شرکت حالا به کانتکست یکم کاری بهت بگم من تجربه شخصیم شرکت بزرگ کار کردن be the change you want to see in the world یه پروسه‌ای هستش که همش چنج منیجمنت. تو مگه تو آی بی ام نبودی؟ چرا؟ تو اصلا خب اپل مثلا با اون تبلیغی که تو 9084 انجام داد که الان اپیک گیمز نمیدونم دیدی یا نه چقدر جالب بود احتمالاً نه چرا دیدم اون که پرت میکنه به طرف چیز. خب اونم همین بودی. اونا میخواستن اون تغییری باشن که دارن بهش فکر میکنن دیگه. و جالب تو هم تو آی بی ام بودی تو یعنی تو اون آدمه بودی که باید نابودت می‌کردن البته تو اون بازه زمانی راستش رو بخوای. آره خب ببین یه سری چیزا جواب نمیده یه سری اسکیلبل نیست یه سری دایناسورن طرز فکرهای قدیمی میخوای پوششون کنی. بعضیا به خاطر همین میرن شاید استارتاپ میزنن میگن من شاید از داخل نمیتونم این کارو انجام بدم ولی میتونم این اپریشنال افیشنسی و این نوولتی رو بیام از بیرون خودم بیارم شرکت خودم رو شروع کنم. دلایل مختلف داره خودت بهتر می‌دونی یه نفر چرا آنترپرنور میشه. تو الان الگو داری برای خودت مثلا الگوی تو کی یا چی حتی چی هم من میتونم بگم. اوکی چی هم نکته خوبیه. من چه باید آقای امید کردستانی میشناسی؟ آره ایبی دیگه. نه اون امید چیز بود کردستانی نه پایدار. نه امید کردستانی هم ایبیه. اون پیر امیدیار بودش. پیر امیدیار بود آفرین. ایبی پیر امیدیار بود. آقای امید کردستانی از فکر کنم 10 تا ایمپلوی اول گوگل بودش. بعد he moved on. I think he's on the board of Twitter now. I look up to him. Why? چون یه سری تجربات زندگیش خیلی من با ایشون بزرگتر از من هستم ولی من شبیه بوده. چیزای پرسونال لایفش جرنی که چه کرده و کاری که باید میکرده تصمیمایی که باید میگرفته. بخاطر همین اونو ازش الگو برداری کردم. شاید باور نشه هر دای کام اکراس توی آندرگراد بودم تو همین تورنتو. بعد فکر کنم یه کامنت اسپیچ داره بود توی سنوزه. ما داشتیم گریجویت میشونیم من دوباره کامنت اسپیچ دیگه بودم دیدم اسپیکر ما زیاد فرد خاصی نیست گفتم بذار برم کامنت اسپیچ درستابی گوشم. بعد he talked about his aha moments immigrant life why he chose the path چه انگلیسی شد
در مورد زندگی مهاجرتش صحبت کرد، در مورد اینکه چجوری تصمیم گرفت که چیکاره بشه، طور زمان مثلا دوست داشت بره سوداب باشه تو وال استریت کار کنه، شاید مثلا ما تو تو بی استریت کار کنیم، کما که مثلا اینم دوست داشتم بکنم دیلایت مثلا آفیسش بی و ولینگتون باشه. برای چی؟ دنبال چی؟ بعدش مثلا رفتش میخواست بره ام بی ایش رو بگیره، منم رفتم مثلا خیلی دوست داشتم ام بی ای رو بگیرم و این حرفا. بعد هدف چیه؟ You just following، داری دنبال مینستریمی، گله، گوسفندا، شاید شبات بایی باشه. خیلی آقا سوال من چرا جواب نمیدی؟ الگوی تو کی؟ امید کوردستانی خلاصه به خاطر این وجه است. ولی زندگی شخصی اتفاقا یه کاری که من اپروو نکردم راستش بخوای، ولی اون به خاطر نحوه تصمیم گیری کاریش من امید کوردستانی خیلی دوست دارم. فکر میکنم که متغیر بودن به من یاد داد که طول زمان باید ببینی چندی، نباید بترسی که مسیر زندگی تو عوض کنی. اصلا میگن اینو خود جف بیزوس گفت، اصلا آخه یه سری جمله‌های غلط هم دیدیم و به عنوان حکایت و نمیدونم این داستانا داریم. مثلا یه جمله‌ای که مثلا به من مثلا، البته اونم توی کانتکست‌های مختلف عوض میشه، ولی یه جمله‌ای که هست مثلا میگن که اگه راجع به یه چیزی تصمیم گرفتی نباید دیگه تصمیمتو عوض کنی، دیگه پاش واسه تاش برو. ولی مثلا به نظر من خودم تصمیمامو خیلی عوض میکنم. یه چیزی تصمیم گرفتم برم بخرم، ممکن نظرم عوض شه دیگه نخرم. یه کاری می‌خواستم بکنم وسطش عوض میشه. یه چیزی حتی تو بورد میتینگ اومده دیگه نظرم وسطش عوض میشه. و توی اتفاقا اون نامه‌هایی که جف بیزوس هم ته انوال سال می‌نویسه برای مثلا برای شیرهولدرها، مثلا اونم جزو از آدمایی که نظرشو خیلی عوض میکنه و میگفتن که اصلا کسی که نظرشو میتونه بپذیره که اشتباه فکر کرده یا بر اساس اینفورمیشن جدیدی که بهش پرزنت شده، بر اساس اطلاعات جدیدی که به دست آورده، باز میتونه نظرش رو عوض کنه. این آدم این خودش از یه هوش دیگه میاد. میدونی، یعنی اینکه تو بتونی یه تصمیمی رو بگیری، حالا بخوای مثلا فاز اینو بگی که نه من تصمیمی که گرفتم روش وای میسم، مثل بابای ایرانی که دیگه یارو بابای میدونه سوتی هم داده ول نمیکرد، خر شیطون پایین نمیاد. فهمیدی اشتباه کردی دیگه ول بده دیگه. آرت نگوشیشن واقعا که یه نفر که اینقدر سمجه، اتفاقا فرهنگ، شاید ببخشید یه دفعه این پرانتز باید بگم چون یه سوال که فرهنگ کاری با عربا، یه چیزی که با ایرانی‌ها دارن همینه. من یه چیزی یاد گرفتم تو این 4-5 سال، افرادی که چنین تصمیمایی رو میگیرن توی حالا دیسیژن توی مثلا که من به عنوان فروشنده میخوام یه چیزی وارد بازارشون بکنم، بعد چجوری بتونیم مسالمت آمیز پیسفولی آره بهشون سافت لندینگ بدی که آقا من موضوعتو خیلی نرم عوض کن، اشکال نداره، we can do this. چون به هر حال اون شوستاپره. بعد جالب بدونی که تو ژاپن این کار واقعا وقتگیر، اعصابگیر، بین ما ایرانی خیلی و عربا خیلی آسان‌تره تا با ژاپنی‌ها. حالا ایرانی من بیشتر باهاشون پرسونال لایف، ولی عربا بیزنسی، ولی ژاپن بیزنس مثلا او مای گاد تصمیمو که گرفته باید تا تهش بشینه دیگه. مثلا فکر کنم دیگه سامورای اون سلف اکزیکیوشن میاد. این از اینجا میاد که میخواد نشون بده که من عالمم، اما همون تصمیمی گرفتم تصمیم درستیه. فرهنگ نقد پذیری به نظر من هست، این پرفکشنیسم. فکر کنم کمدینمون مکس امینی خوب میگن، بچه‌ها میگن ما دودول طلاییم، همه دیگه انتظار دارن اشتباه نگو، دانیال اینه، سهیل نگو، بلا بگو، میترسی اشتباه کنی. نه من اتفاقا دوستام شاید بدونی خودت، مثلا I'll be the first one خیلی تو این محیطا که قرار میگیرم دوست دارم فرهنگ شکنی کنم، یا اگه از خودم داره تعریف میشه یه دوست دیگه میخوام این در دیگر بهش بدم که تصویر کامل میخوام از یه نفر بسازن. بعد دوستم اوکی نه من میگم اون وسط یه پارازیت میذارم، نه اتفاقا چیزم هست، چالش میندازم، نه دیگه مثلا منظورم چیه. مثلا دانیال خیلی دوستان من میگن که او دمت گرم مثلا این کارا رو کردی زندگی تو کار، مثلا بیا نصیحت بده. من گفتم خیلی چیزا در مورد من نمیدونی، تو یه لینکدین پروفایل دیدی، یه اینستاگرام پیج دیدی، از جای مختلف رفتم یا شنیدی، there's more to the story. بعضی اوقات من خودم تصمیم نگرفتم، شانس بوده رو من تحمیل شده. اینم بک استوریا خیلی مهمه. ولی ته صحبت میشه اون فرهنگ سازی نقد پذیری است که ما داریم الانم توش گیر کردیم. بعضی بعد فساد هم هست راستشو بخوای. حالا یه بود دیگه رو بهت میگم، افرادی که بیخود میذاریمشون رو پرستا. چند نفر میشناسی واقعا مدرک مهندسی یا دکترا نداشتن بهشون لقب داده شده. بعد طرف تو شرکت، حالا تو سین استارتاپ ایران بیشتر درگیر بودی، تصمیم گیرنده بوده روی چیزی که اصلا روش سررشته نداشته.
بعد فکر کن تصمیم غلط هم بگیره. خیلی واضحه تو انتظار داری اون فرد نقد پذیر باشه، اون نه، اون فقط تو فکر پساد و پرسپشنه. نمیتونی با منطق بشینی باهاش 2 تا 4 تا کنی. این نکته که گفتی اتفاقا جالبه. یعنی مثلا یکی از تجربیاتی که ما هم مثلا بعد از چند تا استارتاپ اشتباهاتی که بهش پی بردیم این بود که آقا یه نفری که برمی‌داریم میارین همون اول لقب سنیور مثلا انجینیر یا نمیدونم وی پی آف ندیم، به خاطر اینکه اولا که خب یکی از دلایلی که اونو داری می‌کنی سینیر یا وی پی به خاطر اینکه تیمت یه نفره، اولین هایر تو کردی مارکتینگ منیجر، میخوان جدی بگیرنش، برند نمیشناسن تایتل ولی جدی چی می‌خوای بگی، یه نفر اول میشه مارکتینگ منیجر دیگه. و بعد یواش یواش خب برای اون آدمم خب برای با منم این کارو بکنین، ذهن منم یواش یواش به خودش قره میشه که تو یه خبری. آره و بعدن در آینده سخت این کارو بکنی، عوضش بخوای بکنی و در آینده نمیتونی آدم بالاترم برداری بیاری. میدونی اینم یکی از نکتهایی که مثلا ما داشتیم و شاید دقیقاً همون قضیه دودول طلا هست. میدونیم ولی معیار باید داشته باشی و خودش نشون بده. ولی میدونی کلا دانیال حرف من چیه؟ من تمام انرژی که دارم میذارم علل خصوص آره تو این صحبتایی که با هم داریم میکنیم این حرفو من زدم ولی بازم میزنم. آقا اصلا من لاکی بودم، تو نمیدونم بچه مایدار بودی، نمیدونم هر چیزی که بوده، به هر حال تو 30 سال الان ابزرویشن داشتی، تو یه بازی اومدی یه سری یه کارتایی بهت دادن، آقا بهت 7 دوست دادن تو دست پوکر، 2-7 دسته. من همیشه شباهت پوکر استفاده میکنم به خاطر اینکه پوکر واقعا it's life. میگم پرنس اف ویلز باش پاکت ایکس گرفتی، اون بچه تو بوتسوانا که 33% شانس مالاریا گرفتن یا ایدز داره 7 دوست گرفتی. اصلا پاکت ایس آلین تو رو ازت میبره، میدونی، یعنی پاکت ایس داری آلین میکنی پولت رفت خدافظ چون you didn't do it right. مخاطبا بدونم ما تو قبلا صحبت نکردیم این شباهت همیشه برای من خیلی جواب داده. پوکر واقعا من اصلا من اول یکی از پروژه‌ای که اومدم اینجا شروع کردم، همون اول که اومده بودم دانشجو بودم و اینا، و مثلا اون موقع هم مثلا من 19 سالم بود دیگه و خب ایرانیای اینجا هنوز اونقدی ایرانی خارجی چرا بودا، ولی خب مثلا حالا تورنتو خیلی خوب اونقدر نبود. به هر حال مثلا منم تقریبا ارلی خیلی نه ولی جزء اواسطا بودم. بعد اومدم اینجا مثلا دنبال این بودم که یه پروژه مثلا بکنم که بتونم مثلا برای خودم یه ساید مانی مثلا درارم و اینا. زدم تو کار، مثلا دیدی که تو میتونی افلییت دیگه، مثلا تو میتونی افلییت مارکتینگ یا با سیستم ریفرال و اینا مثلا میتونی ریفرال بکنی پول در بیاری. من نیش پوکر انتخاب کردم، یعنی من رفتم یه SEO مثلا ریسرچ کردم، کیوردای مثلا پوکر رو در آوردم، آموزش پوکر، میدونی، رنکینگ دست‌های پوکر. من تمام این کیوردها رو دونه دونه در آوردم و رنکینگاشون رو همه رو نگاه کردم و براشون استراتژی درست کردم و شروع کردم یه سایت فارسی خفن پوکر فارسی درست کردم، میدونی، یعنی توش تمام اونا رو نوشتم، دستا رو گذاشته بودم، استراتژی رو میرفتم ترجمه میکردم، استراتژی آدمای مختلفو میذاشتم، همه اینا رو توش میذاشتم و بعد از طریق اون تو میتونستی بری یه بازی اگه دوست داشتی مثلا، حالا تو ایران که خب نمیشد چون کریدیت کارت نداشتم، ولی اگه از این ور بهشون آدم که ریفر میکردم رفتن تو پلتفرم بازی میکردن، من کامیشن میگرفتم که ایمیل میزد یارو میگفت آقا ورق میفروشی، این یه چیز دیگه است، پاسور کنت بیرامی آدرس تو بده. آره من خودم بیگ فن بازی پوکرم، به خاطر اینکه همون موقع که داشتم اینا رو مینوشتم و تو وقتی میخوان مثلا دیدی میگن آقا قماره، کجاش قماره، مثلا من عمرن پیدا کنم یکی که بازی رو میشناسه و بلده و اینو بگه، یعنی عموما اونی داره میگه قماری که بازی رو نمیدونه چیه. به چالش بندازم چون قشنگ پوکر من خیلی دوست دارم، بازی کردم، میخوام این ازت بپرسم. حتی جالب چون 4-5 سال تو کشور عربی بودم کازینو نبود. I detoxed, it was good. تو تورنمنت استایل دوست داری یا کش؟ جلی داره. آره میفهمم دلیل تو و میتونم یه جواب تو بدم. من هر دوشو دوست دارم، به خاطر اینکه تورنمنت من فوق العاده آدم کامپتیتیوی ام، میدونی، یعنی دوست دارم واقعا، یعنی مثلا تو فوتبال دیدی مثلا داری با بچه‌ها و رفیقات فوتبال بازی می‌کنی، بسکتبال بازی می‌کنی، بعد یه جایش دیگه بچه‌ها دیگه میزنن به شوخی خنده و اینا، من هرس می‌خورم، جدی تا دست دیوونه برام میشم که کجاش خنده داره، میدونی، یا مثلا با بچه‌ها میرفتیم مثلا یکی مثلا توی والیبال چف بازی در میاره میزنن به خنده و اینا، من دیوونه میشم. خب تورنمنت باشه این کارو انجام نمیدن. تو تورنمنت خب وای میسی همه کاراشونو بکنن، همه خودشونو بسوزونن، یعنی سروایوال مود یه جورایی، ولی شروعش هم
همه یکیه، همه چیپستشون یکیه. نه ولی فکر کنم منظور از جوابم این بود که توی اونم کامپتیتیوم، یعنی مثلا دوست دارم که نفر اول بشم و تو کش گیم هم خب کش گیم یه مقدار ریلکس تری دیگه، میدونی، یعنی یه مقداری تو فکر میکنی، تایمتو میگیری، مثل استاک هم میمونه. میدونی استاکو مثلا من می‌خواستم وارد استاک بشم اینجوری که بودو سریع استاک بخر که تو بازی باشی، در صورتی که اصلا تو بازی بعضی موقع نباشی هم بهتره. تو مونوپولی دیدی بعضی موقع میری تو جیل، بعضی موقع به نفعت نباشی تو بازی، میدونی، و سه تا تاس بریزی اصلا نیایی. آره و اینا درسای زندگی آجی. یعنی به نظر من تو باید به دنیا اینطوری نگاه بکنی، یعنی باید به مونوپولی نگاه بکنی و از این یاد بگیری. درسش اتفاقا کش گیمه تا بخوای تورنمنت بیشتر. نه من منظورم آره حالا اونو راجعش می‌تونیم بحث بکنیم، ولی من منظورم اینه که تو از بازی مونوپولی هم میتونی یاد بگیری، از پوکر هم میتونی یاد بگیری، از فاحش خونه هم میتونی یاد بگیری، از همه چی تو میتونی. اصلا مونوپولی همینطوری شروع شده. میونه حرفت من از بیکاری، من 5 هفته امسال تو کرونا بودم، چیز قرنطینه بودم، 2 تا مسافر 5 هفته بخاطر اون وسط 3 روز مثلا امارات قانون گذاشته بود که تست میگیری میتونی تست قبل از 2 هفته بیاری. من چیت نکردم ولی اینو خواهد بگم مونوپولی گرفتم از بیکاری، بعدش بشم داستانش رو میخونم. یکی از دلایلش همین بوده، می‌خواسته یاد بده مثلا چی جوری مورگیج گرفتن، لندینگ، بانکراپسی، این چیزا رو به بچه‌ها. والا منم همونجا یاد گرفتم که چی میشه که واقعا مونوپولی میشه. ورشکستگی کلمه فارسی. دقیقاً. خب یعنی درست میگی، اصلا هدف اصلی سری بازی این بوده. پوکر هم من بیشتر میبینم چی کشه، مثلا یکی میاد بغل نشسته، مثلا مکس باین میاد تو کازینو، حالا میخواد باشه یا هر چی، براش شاید چه میدونم $1000 پول زیادی نباشه، ولی یکی اومده با $100 خیلی براش صفر در بازی میکنه، $1000 چیس میکنه تا ورقه آخر. یه دست، 2 دست، 3 دست شاید بتونی 100 بکن، 200 بکن، 40 شاید 400 پول داشته باشه، ولی آخر he's gonna sting you. آره. شانس. ولی بخاطر but he's still in the game. یعنی این چیزا رو باید واقع بین بود مثلا به زندگی، که همه چی. ما تو IBM یک سیل سکول داریم، هر کی که عضو تیم فروش میشه خیلی تیمش معتبره این مدرسه سیل سکول IBM، چون مثلا کانترکتینگ هم انجام میدن. شما کلاینت ترایب هستی قربون شکلت. IBM کلاینت ترایبه. عالی. حالا دوستم در مورد ترایب بدونم. راستیام نره بپرسم ازت. این بگم تو سیلز کو ما یه چیزی یاد دادن مشاورامو، همه مشاور میذارن این هر وان آن وان داری، کوچت میشه برای 6 ماه، مثلا چند تا دیل میاد، اپورتونتی با سیل سایکل دنبال میکنه. میگفتش که حرف میزنی رپ میکنی ها. آره نه اصلا کلا تون حرف میزنی اینجوری که سیکل سایکل میاد میخورم کلماتو. اتفاقا بگو دیکشن. نه it's good. آره بابا من میگم من که چه فایده ای کسی دنبال نکنه چی میگم دارم با خودم صحبت میکنم. آخه مثلا این میمونه که یه نفر تو رو ببینه، مثلا خب یه نفر تو دنیای واقعی تو رو ببینه، خب میفهمه تو چی داری میگی دیگه. امیدوارم اینجا هم متوجه ما به این جمله برسم. نه من دارم سعی میکنم از سوژه شدنت جلوگیری کنم، با سوژه کردن خودت دارم سعی میکنم از سوژه شدنت جلوگیری کنم. کامنت ها رو چک میکنم. میگفتش که زندگی عادلانه نیست، تو اون چیزی که سزاوارش هستی به دست نمیاری، فقط اون چیزی که براش بری بارگن کنی به دست میاری. Life is not fair. You don't get what you deserve. You only get what you bargain for. می‌بینی این که داریم میگی مثلا افراد شانس میارن، پول چیز داشتن و این حرفا. یه سوال از من کردی نیم ساعت پیش که الگوات کیان و چیان. من غیر از کی برای من چی هم هست، بیشتر این ماتواست. جمله‌ای مثل این، جمله‌ای مثل این که مثلا شانس تقاطع فرصت و آمادگی. Chance, intersection of opportunity and like preparation, right? اینا برای من جواب میدیم. مثلا شباهت انالوژیای مثل پوکر، like these are always in my pockets. مثلا اوکی اووردو نمی‌کنم اما قاعدتاً پوکر اینقدرم سعی می‌کنم همیشه مثبت اندیش باشم. و کلا یه نکته جالبی هم که وجود داره اینه که you only need to win few times or maybe even once. میدونی تو پوکر میتونی تو بشینی اون پشت و فقط یه دستو ببری و واقعا خودتو بسته باشی. تو دنیای بیزنس استارتاپ هم همینه دقیقاً. تو 10 تا، حالا 10 تا که معمولا مثلا اوریج بین مثلا 5 تا 8 9 هی میزنیم و فقط کافی این که همون حرفی که زدی، یکی این که آلینت نره که بازی بری بیرون. Stay in the game. و ببین و هر اینداستری یه جوری با این حکایت ها رو جمله بندی کرده. چه میدونم مثلا توی مثلا اون فیلم مثلا باکسوری چی بود، سیلوستر استالونه بود کی بود؟ راکی آفرین. مثلا اون اینطوری بود که مثلا اینجوری بود که
مشت میخوری ولی باید حواست باشه مشتی نخوری که دیگه پا نشی. تو پوکر اینه که چیپات تموم نشه بازی بری بیرون. تو استارتاپ اینه که دپرشن ببین اصلا یه جمله خیلی خیلی باحالی که وجود داره اینه که success is losing without losing enthusiasm. میدونی یعنی تو اینه که مثلا وقتی از یه چیزی تو وقتی از یه کاری یعنی کلا موفقیت، معنی موفقیت اینطوری میشه که تو بتونی بازنده بشی و زمین بخوری ولی اون جوی تو از بازی از دست ندی، اون انتوزیازم تو از بازی از دست ندی. و مثلا دلیلی که مثلا شاید من استارتاپو نمیذارم کنار بعد از اینکه این همه هی باز میخوره تو ذوقت اینه که انتوزیازم ما از دست نمیدم. میدونی و مایکل جردن هم اینطوریه که من مایکل جردن نیستم به خاطر اینکه بازیم خیلی خوبه. آره من مایکل جردنم به خاطر اینکه مثلا 99 تا مثلا توی تمام شاتام، یعنی اگه من این بهترین مثلا شاتا رو داشتم به خاطر این بوده که هی زدم و تو رفته تو. میدونی نسبت اون کسی که اصلا شاتاشو تک نمیکنه. و The Last Dance هم همش درسه. میدونی مثلا کانادایی هم بزنیم. باید بزنیم. وین گریتسکی آقا رو وین گریتسکی میگه شما 100% از شوتایی که نزنی و از دست داری. آره و میگم یعنی این حکایت ها رو تو داری همه جا یه جور به هر نحوی داری میبینی، معنیش آخرش یکیه. و آرگومنت منم اینه که تو 30 سال ببین نکته مثلا بحث دپرشن، خب ببین مثلا تو استارتاپ هم یا تو هر کاری هم تو بعد از فیل شدن به هر حال یه دوره دپرشن سنگینی داری، ولی یواش یواش یاد میگیری که هر چقدر این دوره رو بتونی کوتاه‌تر بکنی سریع‌تر از جات پا میشی. میدونی یعنی هر چقدر طولانی‌ترش عشق اول آفرین نه واقعا همش یکیه. آخه ببین واقعا همش یکیه. همش مایند گیمه، همش اینجاست. آره اگه بتونی بیشتر رو خودت کار کنی. چرا همین ایلان ماسک نمیگی چقدر فیل کردین اسپیس اکسش؟ آره و اصلا فیل کردن که بعد اگه جلو اینوستورها دوباره پول ریس کنی فیل کردن اس فیدبک سیستم. میدونی فیل کردن فیدبک سیستمه. اصلا من از آخه تو سوار سفینه‌ای خواهی شد که تا حالا سقوط نکرده باشه، یعنی از همون اول زده باشن رفته باشه. خب تو خیالت راحته که فیلاشونو کردن. میدونی خیالت راحته اینه که سوتی‌ها رو گرفتن. از اینا خیالت راحته. فیل اصلا چیز بدی نیست. میدونی نه تنها چیز بدی نیست که اصلا اسنشیاله. میدونی یعنی اصلا یه چیزی فیل نشده باشه یکم عجیبه. میدونی تو استیو جابز برات جذابه به خاطر اینکه the biggest comeback رو داشته تو بیزنس. یعنی مثلا اگر استیو جابز مثلا اینجوری بود که آقا اپل رو زد شانسی بود و یه کاری کردن، کوئسچن می‌کردی ساکسسشو. میدونی شانس داشت، شرایطش اینجوری بود. من کتابش خوندم، من میگم که آدم چیزی بوده، تقلبی بوده، ولی حالا ادامه بدیم. اصلا واقعا وارد اون بحث نشد. دوز آخه میدونی از زیراکس و اچ پی و آی بی و همه چیزاشو دزدید. اون که دست بزنس استفاده از دورکای مثل وازنیاک و یکی اشکال نداره آجی. تو اصلا کلا منم به عنوان یه پروداکت دیزاینر حسودم. نه I'm not shy from اصلا این جمله ما اصلا توی دیزاینرها و توی برنامه‌نویسا و اینا we are not shy from stealing from other people's work. میدونی حالا بحث اینم که حالا استیل کردن با کپی کردن یا وقتش چیه اون یه بحث دیگه است. ولی کلا تو you do it and build on top. میدونی و اون داستانی هم که حالا داری میگی اونم یه داستان دیگه است. ولی تو خب نمیتونی مثلا بیا استیو جابز کوئسچن کنی که آدم موفقی نبوده که. میدونی ببین خب مهمه که ببینیم آیا این انامالی بوده، چون داستان سر چیه تاش؟ اضافه کاریه، بحث اضافه کاریه. استیو جابز آدم موفقیه، میتونه رول مدل باشه. نه خب عزیزم هدف ما چیه وقتی که مثلا از استیو جابز الگو میخواد الگو قرار بدی، اتوبایوگرافی بخونی میگه منم این کارو کنم این دستور پخت موفقیت. ولی بذار برگردم به بحثی که داشتیم. بحث این بود که اگر استیو جابز هم موفقه و کتابشو خوندیم فیلیراشو دیدی، یعنی دیدی که ادوازش بیرون از اپل. آره یعنی چانس نبوده، بعد نکس رو زده، بعد پیکسار رو زده. میدونی یعنی واقعا چی میتونه از دنیای کامپیوتر بیاد بیرون بعد یهو بره تو دنیای مثلا حسودم نسبش آره همه حسودن ولی حسودی بد نیست. ببین حسادت که احساس بدی نیست، ولی شناخت این که جنس حسادت از چه نوعیه مهمه. چون واقعا جرأت میخواد. ببین اینی که وقتی که میدونی دل به دریا زدن، آره واقعا جرأت میخواد. و یکی از راستشو بخوای من یه چیزی که در مورد
این 4-5 سال تجربه. شاید برای دوستای حالا نمیدونم باشه مخاطب اونایی که ایران زیاد بودن یه جالبیتی داشته باشه، اونایی که اینور بودن یه جالبیت دیگه، چون من یه جورایی دوتاشو تجربه کردم. یه چیز مثبتی که تو ایران داریم همینه. ببین افراد حالا سختم هست گفتنش، ولی زندگی به یه جایی میرسن که باید دلو به دریا بزنن، چون فقط تنها راهشون جلوه. پشتش هیچی نیست که بخواد توش اتکا کنه. اگه الان کرونا دولت میخواد که مردم تو خونهشون بمونن قرنطینه، طرف میاد ببین برادر من مثل تو موبایل ندارم، اسمارت فون زنگ بزنم غذا برام بیارم، کارم هم ریموت نیستش تلفنی، من چجوری باید زندگی کنم؟ میاد پروتکل رو از زیر پا گذاشتن و چیز میخره جونش، مثلا نمیدونه حالا کرونا واقعا جدیه، نه فکر کن حالا جدی، ویروس جدی، خب ولی این تو ذهنش جدیه، ولی معیشتش مهمه، باید بره کار کنه. میدونی باید بره جلو، یعنی پشتش اصلا مهم نیست، فقط بره جلو. ایرونیا به خاطر حالا انقلابه، به خاطر جنگه، به خاطر نمیدونم تحریم، کلی چیزای دیگه که اتفاق افتاده، داستان زیاد دور و برمون داریم، بیشتر از اون حدی که فکر میکنیم برامون عادی شده که اوکی مثلا این باید مهاجرت میکرد میرفت از صفر شروع کنه، او مثلا این خیلی بالا بوده کل زندگیشو از دست داده، مثلا اینو مصادره کردن یا نمیدونم اینو فلانیو مثلا زندانی کردن. برامون عادیه این صحبت، و فلانی مثلا مریض شد، بگو هر چی مثال هست بگو، فلانی مثلا میخوام ریلیت کنم، نه آخه همینه. برای دوست کانادایی وقتی اینو میگی هر کدوم از اینا به تنهایی خودش واو. آره تورم، شما استارتاپ تورم مثلا الان تورم چه میدونم 20% ایران داشته باشیم معقوله، خوبه، چون بانک 27%. اینجا الان پرایم چنده؟ 1/4%. تورم زیر 2-3%، حتی قبل از کرونا هم حالا بگی 4%. اگه 10% برسه، برو در مورد اواخر دهه 80 بخون، افراد خودکشی میکردن. خودکشی مورگیج ریت مثلا 15-16% بوده، الان مثلا یکی به اینجا بگه وام مسکن الان کار 1% فقط ریت مورگیج بره بالا میگن 27% مورگیج. خب حرفت چیه؟ داری میگی بعضیا به اجبار مجبورن این کارایی بکنن؟ نه، من میخوام بگم ما ایرانی‌ها اتفاقا یه چیزی توش داریم که اتفاقا آقای امید کوهستانی میگه باید زنده نگهداری روحی مهاجرت هست. همیشه باید دلو به دریا بزنی، بری جلو، دنبال یک نواختی نباشی. اصلا ریسک نکردن بزرگترین ریسکیه که میتونی تو زندگی بکنی. یعنی بزرگترین ریسک دنیا ریسک نکردنه. این دقیقاً این حرف قشنگه. اینو من کاملا خوندن این جمله یه جا، شنیدن شاید یه چیزه، شاید ما با وجود من تو الان داریم میگیم که شاید یه سری دیدیم با زندگیمون. همینه، واقعا همینه. ولی شمرده شده، قاعدتاً شمرده شده. مثلا به وارن بافت میگفتن که آقا مثلا شما اگه یه جا یه شرکت رو بخری یه $1 میلیارد چیز کنی، همه اینا رو فایر میکنی، تو ثروتمندترین مرد اتاقی. اونو مثلا از مکینزی و بین و بی سی جی و کانسالتنت خفن هم اومدن بهت گفتن که آره این اِوالویشن اینه و پروجکشن و این نمیدونم دیسکانت که کش فلوش هم اینه و اینطوری 5 سال دیگه پول دوباره میشه، ولی این کارو میکنی ضرر میکنی. who's at fault؟ گفت مرد توی آینه. چون من اون موقع ریسکی که کردم با تمام داده ها با بهترین اطلاعات دادم. این چیزی که دیپرشن باید بده بعد از مثلا میخوام ربطش بدم به استارتاپ اینه که آیا تو تمام تلاشت رو کردی، همه منابع تو استفاده کردی، رفتی چه میدونم دانشت یا نتورکت، هر چیزه، did you milk all the opportunities and you still failed? It is what it is brother. الان کووید 19 خیلی از استارتاپ ها مطمئنا دارن استراگل میکنن. خیلی ایزی پلیر الان AWS باید پیوت کنی دیگه، کلا تو زندگی هم باید پیوت کنی. دقیقاً. و ببین به نظر من میگم دیگه، پس تمام حرف حساب من اینه که قرر زدن راجع به شرایط و موضوعات، درستم بگی غلطم بگی مهم نیست. این نکته مهمیه. و تو یواش یواش وقتی داری 30 سال عمر داشتی داری زندگی میکنی، با انجام دادن این کارا یواش یواش پترنا رو ریکگنایز میکنی. یعنی تو حتی میدونی که اگه یه کاری میکنی اگه اون کار نشه حالت یعنی یه نفری که مثلا استاک، ببین مثلا من استاک تسلا رو مثلا آره مثلا پایینم خریده بودم، خب گوش کن، آره بعد و همینجوری خوابیده بودم روش، یعنی مثلا یه 3 ماهی بود روش خوابیده بودم و بعد تا همین چند وقت پیش که اعلام اسپلیت کردن 1/5. بعد من اینطوری هم بودم که
اوکی خب حالا بلدم که نبودم و اینا اینجوری که آقا اسپلیت اعلام میکنن نمیدونم احتمال دادم که احتمالاً مثلا استاک میریزه همونا مثلا فروختم استاکامو و همون موقعم که من فروختم بعدش دیگه یکم اومد پایین حاجی دیگه از 1537 شد 1600 خواب شد 1700 1800 امروز که 1900 هم زد میدونی و من حالم هم بد بود اینجوری که این همه مدت ما اینو داشتیم هی $2 میرفت روش حالا یهو $300 داره میره روش بعد به همین کیاوش که تو همین استاک تو همین پادکست هم راجع بورس باش صحبت کردیم یکم هم داشتم بهش گفتم که حاجی حال هم بده حالا به شوخی و خنده ولی گفتش که ببین یواش یواش یاد میگیری که دیگه اینا اذیتت نکنه گفتم آخه چرا اینجوریه گفت آره انگار اونا وایستادن تو بفروشی بعد مثلا سهام بره بالاتر ولی تو یواش یواش با این پترنا آشنا میشی میدونی تو یواش یواش همین حرفی که زدی عاشق یه نفر میشی اولش پدرتو در میاره ولی مثلا یواش یواش یاد میگیری که چجوری انگرتو باشی نه چجوری انگرتو منیج کنی دست دختر نده نه چجوری انگرتو منیج بکنی چجوری دپرشن تو منیج کنی و یواش یواش you take control میدونی یواش یواش تو از ایموشناتو کنترل پیدا میکنی و شروع میکنی کارا رو کردن و عادت هم کردی میدونی اگه فیل بشه اینجوری خودمو جمع میکنم اگر بشه خوشحالیمو اونجوری جمع میکنم یعنی تو یعنی کل قضیه من فکر کنم تا الان توی این 30 و چندی ساله که ما الان زنده هستیم تنها کاری که من کردم من فقط نه بابا چی پیر شدیم داداش اول قضیه هم هست مثلا من خیلی اکسایتدم اتفاقا of course میدونی و به نظر من تازه معنیدارتر شده اصلا تازه من الان یاد گرفتم فیلینگامو کنترل کنم تازه یاد گرفتم عصبانیتمو کنترل بکنم تازه یاد گرفتم که غمامو کنترل بکنم انگزایتی چی؟ ناکاملا استاکر گفتی انگزایتی رو الان من انگزایتی رو دارم و بدبختیش هم اینه که یه فرمی از حالت فیزیکاله تا مثلا بگم ایموشنالی بهش فکر کنم مثلا درست نفس بکشم یا به یه چیزی دیگه فکر کن ولی اونم تونستم کنترل کنم الان بهت میگم خب خدا شکر حالا انگزایتی که من دارم از جنس همون هیجانه یعنی اگه سوار رولر کوستر هم بخوای بشی من همون احساسی رو دارم که اگه ممکنه یه نفر با چاق افتاده پشت داری در میره همون احساس رو دارم و فکر میکنم که آره تجسم کنم و فکر میکنم که همینم باعث شده که من خیلی سر جام نشینم چون من اگه یه جا بشینم کاری نکنم من دیوونه میشم من برم یه شرکتی بخوام کار بکنم که بدونم فقط قراره برم فردا مثلا پیمنت بدم دیوونه میشم احساس میکنم I'm wasting all of it میدونی اصلا پول برام جذاب نیست میدونی من باید بدونم که اصلا فکر کنم جذب شدن من به استارتاپ ها از اونجایی شروع شد که میدونستم میتونی وقت تو طوری یعنی میتونستم مطمئن باشم که ببین تو کار بدبختی کار اینه که اینپوت آوتپوتت با هم یکسان نیست یعنی تو هر چی دیگه بیشتر زور بزنی دیگه لزوما حقوقت نمیره بالاتر ولی تو استارتاپ تو میدونی که با زحمت کشیدن بیشتر با کار کردن بیشتر با اکتیویتی بیشتر انجام دادن حداقل یه کنترلی حداقل دست تو هست میدونی یه وریبلی داره سرنوشتت آره ولی کار کردن وریبل نداره میدونی کار کردن واقعا حتی به نظر من تو استارتاپ کار کردن خیلی منطقی تر از شرکت کار کردنه باز یه وریبلی از اون آپشن پول و از اون استاک آپشن توش هست میدونی و من حرف من یه زلایی که اصلا من تو سیلز فانکشن سیلز از کنسالتینگ وریبلشه این بودش آره وریبل absolutely آره و این وریبل نباشه زندگی خیلی به نظر من اصلا من نمیفهمم اونایی که اینجوریان رو من نمیفهممشون من دوستایم که میرن سر اونا من احتمالاً نمیفهمن ولی من فکر کنم جاج کردن اینی که چرا من اونا رو نمیفهمم خیلی راحت‌تر از اینه که اونا چرا من نمیفهمن چون تکلیف خیلی مشخصه ببین خودت انتخاب می‌کنی میخواد وظیفه من و شما نیستش که اونا رو ارشاد کنیم که نه ارشاد نمی‌کنیم ولی داریم من اصلا من حرفی هم نمیزنم من الگو برداری کنی شاید اون داره درست مسیر رو پیش میره شاید منم باید یکم ریلکس تر باشم و دارم هم میشم منم دارم از اونها هم دارم یاد میگیرم از ریلکسی اونا دارم یاد میگیرم میدونی از ولی حرفم اینه از اون آدم تنبله‌ای که نمیخوام الگوش بکنم ولی حداقل ریلکسیش الگو میکنم میدونی این بود حرفم که تو تیکه از هر چی تو به هر حال میتونی چیزی یاد بگیری میدونی و یواش یواش مپ میکنی ذهنت مایند تو دیگه مپ میکنی از تمام رفتارهای خودت و وقتی تازه کنترل خودت اومد دستت خودت شناختی تازه میتونی هر کاری دوست داری بکنی بری بکنی میدونی تازه حالا هر کاری میخوای بکن میدونی و به نظر من این قضیه که این با هم صحبت داریم میکنیم به نظر من درصد خیلی بالایش
اینه که ما باید اول وقت خیلی خیلی زیادی بذاریم خودمون رو بشناسیم. میدونی یعنی مثلا من با خودم واقعا اینطوری نگاه میکنم، من اینجوریم که قرمه سبزی دوست داره، مثلا قیمه دوست داره، مثلا آش دوست نداره. میدونی یعنی خودم رو به عنوان سوم شخص من فقط هی و هی نگاه میکنم و یعنی تو به من فوش بدی من ناراحت نمیشم، چون تو عملا من سریع میام خودم بیرون، تو به یه امتحان کنی ناشه فوش بده نفس کش. آره ولی دیگه و میگم حالا مثلا اینا رو هم بگی، بعضی چیزا هم دیگه پترن بهت ثابت کرده واقعا نمیارزه. خب ممکن تو مثلا تو به قول تو بسکتبال با رفیق با بازیکن با هم تیمی دعوت بشه که احتمالاً تو بچگی هی میشدی، الان ولی به این نتیجه رسیدی که جز این که فقط مغز اونم میزنی میترکونی هیچ سودی نداره، بازیشو بهتر نمیکنی با غر زدن بهش. میدونی so these are the گوش گاو چی میخونی؟ حالا من حرفم اینه یاسین. حالا تا کی تو میخوای غر بزنی از شرایط؟ میتونی بزنی و من میگم کاملا حقش برات محفوظه که به هر شرایطی تو دنیا وجود داره غر بزنی. من به اصلا پرکتیکالیتیشه تا کی حالا میخوای این کارو کنی؟ تو که فهمیدی دیگه، آره داداش من شرمندتم، من اصلا تو وضعت اونه، وضع اینه، وضع منم اینه، من شرمندتم. تو دو تا آپشن که بیشتر نداری. That's too obvious. من دارم راجع به obvious ها صحبت. این جردن پیترسن هم راجع به اینه، میدونی راجع به obvious ها صحبت میکنه. ببین مثلا جردن پیترسن، مثلا اتفاقی که برای من افتاد که من تصمیم گرفتم برگردم ایران و شاید واقعا از تو همین جردن پیترسن اومد، میدونی یعنی برای من اینطوری بود که چون بهران منم وقتی فوت پدرم اتفاق افتاد شرایط من خیلی خیلی مثلا خب عجیب بود، یعنی باید یه زندگی رو که ساخته بودم و باید تصمیم گرفتم ول کنم برم اونجا. معادلاتش هم عوض میشه، درسته؟ شاید یه چیزایی روش حساب می‌کردی ولی توی این کتاب توی این من متوجه شدم که آقا پدرت فوت کرده، الان you should go and take care of your family. حالا دوست داری بشین بهش فکر بکن، هی اون سایکل سریعتر به اکسپتنس میرسی، یعنی آره دیگه سریعتر باید دینایل باشی آره. اوکی و من فکر و تنها روشی که تو میتونی به نظر من این اتفاق برات بیفته، تو که من که انتظار ندارم همه آدما این تجربه همه داشته باشن، ولی با انجام دادن تون و فیل شدن تون راهی داره برای رسیدن به خدا. آره میدونی کجاست؟ مارمولک. برای از خدا پوله. من فقط میشه آره. و من حرفم اینه و I drop the mic. میدونی حرف من اینه که you gotta آره باید تون این کارا رو بکنی که تون فیل بشی، که تون این تجربیات به دستت بیاد که یواش یواش خودت بشناسی. you gotta fail fast. و باید بکنی، نمیشه نکنی. مثلا تو باید نکنی که دیگه آره باید یه کاری بکنی که نشه که بعد ازش یاد بگیری، چون خیلی هم به خاطر اینکه میدونن نمیشه اون کارو نمیکنن، به خاطر اینکه فاز اسمارتی هم گرفتن که دارن مثلا پیشگیری میکنن، ولی نمیدونن که along the way چقدر از تجربیاتی که میتونستن درارن و دارن از دست میدن. میدونی تو یه کوهنوردی بهش نبگی، همون روزی که نرفتی کلی تجربه از دست میدی. خیلی حرف قشنگه. من شاید یه تنها تجربه که الان به ذهنم میرسه ماراتونه. من خواهرم عاشق دویدنه، بعد سالی مثلا فکر کنم 2 تا ماراتون میدوه، خودم بیشتر نباشه ناراحت بشه. بعد خیلی مثلا اصرار که دنیا تو ماراتون گفتم 42 کیلومتر شوخی میکنی؟ گفت اوکی بیا با هاف ماراتون شروع کن. 21 کیلومتر کی می حساب بیخیال. بعد یادم نه موتیویتور بود، ساین اپ کردیم برای ماراتون، بعد شروع کردیم مثلا 4 کیلومتر 5 کیلومتر دویدن چند هفته اول، بعد 10 کیلومتر دویدن، بعد راستش بخوام مثلا یه دفعه یه 15 کیلومتر دیگه مثلا رفتیم. مثلا میگی اوکی، بعد پروگرسیولی همش این مایند گیم است. حالا غیر از آمادگی فیزیکیش، اون خودباوریه که میخوام بهش برسم. شما میگی اون کوهنورد نمیری، از همه مهمتر بودش. وقتی من رفتم هاف ماراتون، نه اوکی this is completely feasible I can do this، با پیس و نگهداری دور پترنش اینه، درستش اینه، افراد دیگه این مسیر رو طی کردن. حالا فکر کنم نفر اولی که مثلا ماراتون رفته چی فکر می‌کرده؟ حالا فکر کنم جنگ ایران و یونان بود، نه که طرف می‌خواست خبر خوشیو بده، داستان ماراتون. حالا یه نفر میتونه تصمیم کنه، ولی اون انگیزه داشته، می‌خواست از خوشحالی بگه آقا ما ایران رو شکست دادیم، ببین ما کی بودیم اون. ولی اون انگیزه رو باید نگه داشت. مثلا این استارتاپ نه که دیلوژن باشی، یا مثلا استارتاپ مثلا شما ترایب آرزوی بهترینا، ولی خدایی نکرده اگه یه سری KPI ها هست برای خود ترک میکنی دیگه حتما. no monthly then weekly. همش رد فلگ شد، مطمئنا there's going to be a time where okay guys دمتون گرم، خیلی خوش گذشت، fell fast, you know we got to move on. این attachment مثل relationship مثل هر چیز دیگه acceptance رو داری تو بهش میرسی. فوت پدر محترمت بود، هر اتفاقی بود، میچه
دیگه نیست، نمیتونیم خودمون گول بزنیم. آره ولی میدونی نکته قضیه به نظر من اینه که ما این جمله ها رو خیلی زیاد شنیدیم از تلویزیون، از کتابا، از کوتا. باید انگیزه داشته باشی، ولی هیچ کی نمیگه چجوری باید انگیزه داشته باشی. باید خوشحال باشی، باید از لحظه زنده. اینا رو همه میگن، همه هم آخه دیگه میدونن، همه میدونن از لحظه باید زنده لذت ببرن، همه میدونن باید خوشحال باشن، همه میدونن باید حسادت نکنن. نکته‌ای که من دارم روش تلاش میکنم هی استرس بکنم که از اهمیتش بگم اینه که خدا رو شکر الان توی دوره زمانی داریم زندگی میکنیم که اینا و چطوری اینا رو میتونیم بفهمیم. چطوری حسادت نکردن هم راه داره، چطوری انگیزه ایجاد کنی راه داره، همینا رو دارم میگم چطوری گریف نکنی هم راه داره، یا باید بکنی. تو به هر حال میدونی یه دوره‌ای رو باید گریف داشته باشی، باید بکنی، اینجوری نیست که نکنی. ولی این چیزایی که این همه مدت مثلا همه مامانامون بهمون میگفتن، مثلا پسرم، اینا رو همه رو دیگه میدونی. تو ویکی هاو بوکمارک کردی نه تو براوزرت؟ الان ویکی هاو همه چی میدی رو ویکی هاو. ویکی اونا نه من مال من یه مقداری مثلا مال من سورس های خودم رو یواش یواش دیگه دارم کیوریت میکنم و هر بارم هی اضافه و کم میشه و دارم مثلا به یه پروژه تبدیلش میکنم این قضیه روتینه رو، به خاطر اینکه ببین باید مغزتو دیزاین کنی دیگه. ببین به خاطر اینکه ما که فکر کردن و ما که خودمون رو تاثیر نشیم رو فکر کردنه. من که مثلا بزرگ نشدم بدونی بیام بگم آقا من میخوام حسادت نکنم، مغز اینجوری بوده دیگه یا مغز اونجوری بوده دیگه. حالا من دارم سعی میکنم ریپروگرامش بکنم، میدونی، و به اندازه کافی الان خدا رو شکر تو این دنیایی که الان من تو داریم زندگی میکنیم دسترسی اطلاعات دیگه، آره، دسترسی راحته به این چیزا. و منم دارم سعی میکنم که با داشتن شاید همچین پادکستی بتونم این تجربیاتی که تو آوردم و به نوبه خودم شیر بکنم. کجای دنیا تا 20 سال پیش تو میتونستی یه میکروفون ورداری، ضبط کنی، دکمه ریکوردو بزنی به دنیا؟ ببین من هنوز یوتیوب رو میبینم، موهای تنم سیخ میشه، میدونی که تو یه ویدیو آپلود میکنی میره دنیا میبینن. و اگر آدما و این اتفاق برای اولین باری که تو هیومانیتی افتاده، میدونی، یعنی بیلیون سال این اتفاق نیفتاده، اولین بار ما داریم این کارو میکنیم. و اگه و به نظر من آدما باید بتونن درک بکنن از همچین وسیله‌ای که در اختیارشون گذاشتن. و تو این دوره زمانه ما داریم قور میزنیم به خیلی از موضوعاتی که مثلا توی لایف داریم، میدونی، پول نمیشه در آورد، کار از 1000 تا کار هست نمیشه انجام داد، میلیون ها کار هست که میشه انجام داد. این نکته جالبی شاید یه دیدی میخوام دارم بذارم که مثلا شاید افرادی که زیاد مسافرت میرن متوجه میشن این آره، شاید از صفر شروع کردنه. به آفرین، شاید نکته خیلی جالبی گفتی. شاید مثلا این که یه سری بچه‌ها همش تو ایران بودن و دیگه خونه‌هاشون شکل گرفته و اینا، اون تغییر سخته. ما اینقدر هی اسف من که اصلا ام کامفتبل. من اصلا واقعا من همینم. من اصلا درست میشه خیال میشم. دیگران استرس دانیال مثلا 12 ساعت نمیخوای بری فرودگاه، نمیخوای بری، واسه جمع کردی، مطمئن شدی اینا رو برداشتی، قپ انجام یه کاری افتاده، سختی انجام یه کاری افتاده، میدونی. ابسولوتلی. و باحالم از فانم هست. من اتفاقا مثلا استارتاپ میزنم تازه یه مقداری که جون میگیره و یکم روتیناش مشخص میشه دیگه، تازه دیس اورینتد میشم، دوباره باید برم وسط سر میرم، یه دیستراپ میکنی خودت. آره خودم دیستراپ میکنم. یه کامپیتیتور میری معرفی. آره دقیقاً. حالا در چه حال هست ترایب؟ بگید که ترایب صحبت کنیم. ببین سوال اول ببخشید من میپرسم، ولی چی ترایب what are you trying to address, like what's the problem statement like you trying to ببین اگه بخوام برای ترایب توضیح بدم، چون میخوام توی یه حالت ورژنی بهت بگم ما چی کار داریم میکنیم، که اتفاقا میگم آی بی ام شما هم کلاینتمونه، آی بی ام گاراژ. من 2 ماه دیگه آی بی ام نیستم، دایوست کرده شرکت رو، ورسن ریلانچ شد، اما شرکتی که اکوایر کرده بود. خلاص اینم تجربه جالبیه، شاید بعضی نداشته باشن. یه شرکت اکوایر میشه، گرو میکنه، بعد دایوست میشه، حالا با چند تا پرایوت اکویتی کار میکنه. آره واقعا باید بشین. من فهمیدم ترایبو گرفتن اومدم بیرون. ببین من خیلی خلاصه میخوام براتون رو بگم، این اصلا نمیخوام فاز مثلا بیزنسی راجعش توضیح بدم. من اتفاقا اصلا راجع به ترایب نمیخوام بیزنسی بگم. من میخوام بگم آقا من با این زندگی که الان دارم و با این همه حرفایی که 2 ساعت داشتم برای داستان حسین کرد شب سری میخوندم، الان what I'm doing with it، میدونی what I'm doing with it. و کاری که من دارم با تایمم میکنم و با تمام تجربیاتم دارم میکنم، اتفاقا یه کاری که اصلا جنبه، یعنی ساید بیزنسی نداره، چون اصلا کار و استارتاپ و اینا خیلی لزوما اون آتیش اول، کرم اولش به خاطر کار و پول و بیزنس نیست که، وگرنه کارهای خیلی راحت تری برای پول درآوردن هست تو دنیا.
ولی مثلا اصلا اسم ترایب هم که مثلا توش هست. خب این اتفاقا اجازه بدید پاس کنیم، اگه بگم افراد داره ریفلکت کنن، نکن یه سریال انترپرنوری مثل تو میتونه چنین حرفی رو بزنه که آقا اگه هدفت از اول به خاطر پول است اشتباه اومدی. اصلا اشتباه اومدی. می نکن الان چون متوجه نشی برای تو اصلا دیگه سابلیمیناله، خیلی راحت. آفرین. حالا این نکته که داری کارو کردی یه تازه وارد ولی میگه اوه یعنی چی؟ این فیدبکی که تو داری به من میگی خیلی هم به من دادن، میگن آقا اینا که تو میگی به تو میک سنس میکنه، به بقیه میک، به ما میک سنس نمیکنه. و منم یواش یواش باز دارم یه ابزرویشنی پیدا میکنم که برای تو تریویاله، برای تو آره خود یه سری پترنا رو داری تو خودت. خب حاجی معلومه اینه دیگه، یعنی دیگه بقیه برات احمقن. خب سویل شما این مسیر رو طی کردی، تو تجربهشو داری. آدمایی هم که دارن این حرفا رو به من میزنن برای من همون قضیه آینه است دیگه. یعنی وقتی یه نفر پیدا میشه به من این فیدبک رو میده که داش من نمیفهم چی میگی، اتفاقا من فکر نمیکنم آدم احمقه. اتفاقا برای من سوال به وجود میاد که چرا من یه چیزی رو دارم برای یارو توضیح میدم، یارو نمیفهمه. اتفاقا من دوره به خودم نگاه میکنم که من کجای کارو دارم اشتباه میدم که این حرف منو نمیفهمه. میدونی یعنی اون فیدبک سیستم من همه آدمای دور و بر منن دیگه. میدونی یعنی تا زمانی که اینا دور من نباشن و با من به من این حرفا رو نزنن که من خودم هیچ وقت نمیتونم هیچ ایده‌ای داشته باشم. میدونی یعنی تا زمانی که این به من میگه اسکلی، اون به من میگه باحالی، اون به من میگه احمقی، من یواش یواش با فیدبکی که اینا به من میدن چه خوب چه بد میتونم تازه یه کاراکتری از خودم و خودم مپ بکنم. میدونی پس تو از هر اشیا و ابجکت و آدم و اینا باید بر استفاده کنی برای رفلکت کردن. این حرف منم نیست. یکی از خفن ترین کتابایی که بزرگترین تاثیر تو زندگی من گذاشته اسم کتابش هست Conversation with God که اصلا کتاب چیزی هم نیست، کتاب دینی یا مثلا نوشته نیل دونالد والش. ریچارد داکین نوشته. نه نیل دونالد والش نوشتهش. و اگه اون فیلم د سیکرت هم دیده باشی، یه پیرمرد است که خیلی صدای خیلی خوبی داره، همونه نویسندش. و توی اون کتاب اتفاقا یکی از پرکتیکال ترین کتاب هاست. یعنی یکی از کلیدی ترین 3 تا جلده که هر کدومش مثلا 100 صفحه است. من هنوز میخونمش، این ریفرنس بوک میمونه. چون کتاب رو باید بخونی، یه بار بفهمی چی میگه، بعد دوباره یکم زندگی کنی، بعد دوباره بخونی و تازه بفهمی که چی شد. میدونی و کتاب راجع به همه موضوع صحبت میکنه. چرا بلایای طبیعی وجود داره، چرا زندگی من اینطوریه، چرا آدما اینجوریان. از اینا شروع میکنه، راجع به ازدواج صحبت میکنه، راجع به هر موضوعی که تو بگی تو این 3 تا جلد صحبت میشه. و دلیل کتابه هم اینطوریه که آرگومنت کتابه اینه که نیل دونالد والش که نویسنده کتابه همون اولش توی حال روز خوبی نداشته، قلمو ور می‌داره و شروع میکنه همینجوری خالی واسه خودش مثلا نوشتن. بعد یواش یواش شروع میکنه جواب خودشو دادن. میدونی بدونی که مثلا این پروسس فکری تو ذهنش انجام بشه. که اینو مثلا توی اون نمیدونم فیلم مثلا آتش بس هم مثلا اون آتیلا پسیانی همچین چیزی رو مثلا نه مثلا خب ولی داشتیم. میدونی یعنی این تو این چیزایی که فکر کنم دیدم آتش بسو. آره ولی اینا رو یه تیکه هست مثلا گلزار رو اون خانومه که نه میدونم اسمشو، همین تو الان توی این الناس شاکردوست بابا، این که توی الان گاد تالنت ایرانی هم هست چیه؟ مهناز افشار. آره گلزار و مهناز افشار با هم دعواشون میشه، بعد میرن پیش یه روانشناس به اسم آتیلا پسیانی که اونم همین نسخه رو میپیچه براش که یه کاغذ و قلم بردار، بشین تو تنهایی خودت احساساتو بنویس. و همینجوری که میزنه مثلا خودت هم حتما با خودت این کارو کردی، نشستی تو اتاق نوشتی حالت چطوره، بعد خودت شروع کردی جواب خودتو دادن. یعنی خودتو اینوایت میکنی به جواب دادن. من نکردم ولی تو ذهنم کردم 100%. نوشتن و یه حالت دیگه، نه کانورسیشنی، ولی متوجهم چی میگی. یه نوع منتال دیتاکس به نظر من. آره و این کتابم همینطوریه. ولی خب مثلا نویسنده اینطوریه که آقا من واقعا تمام این حرفایی که میاد اصلا از من نیست، یعنی من هیچ پروسس فکریش انجام ندادم. ولی کلا آخرش هم آرگومنتش اینه که آقا حالا حرفا رو من دارم میزنم یا خدا داره میزنه یا هر کی داره میزنه، با عقل خودت گوش کن ببین منطقی یا منطقی نیست دیگه. حالا نمیخواد موضوعش این نیست که واقعا حرف خداست یا نیست، این همونجاست که همه موضوع رو اشتباه میرن. یعنی همه اشتباه میزنن. این بحث این نیست که حالا کتاب واقعا گفتگو با خداست یا نه. و توی پایسازی هم میخواد که حالا میگه نمیخوام وارد اون بحث، ولی منطقه تو فکر کن اون 7 سال اول که مثلا مغز شکل میگیره کسی نیومده به این بشر یاد بده که مثلا آقا منطق چیه. هیچ پوینت اف استارت این پایه وقتی سست باشه قبول داره. اتفاقا متاسفانه داره میفته.
حالا توی این کتاب گفتگو با خداه این اینو می‌خواستم بگم که اونجا گفتی این اونجا اینطوریه که آقا تو بعد مثالای خیلی جالب قابل درک برات میزنه. میگه فرض کن تو توی یه اتاق سفید مطلق میدونی و تو اونجایی و به هر چی دور و برت نگاه میکنی همه چی سفیده. تو هیچ ایده‌ای پس از خودت نداری. تو نمیدونی قدت بلنده، نمیدونی آدم قد کوتاهی هستی، نمیدونی فاصلت از این نقطه تا اون نقطه چقدره، هیچ تو نداری تا زمانی که یه آبجکت دیگه هم بیاد، مثلا یه لیوان بذارم بغلت. حالا میتونی بفهمی که فاصلت با اون لیوان چقدره از ریلیتیو. آره و این حرفو دارم میزنم به خاطر اینکه آدمایی تو دنیا و آبجکت‌های تو دنیا هم که وجود داره، همه این آدما هر چی ناچیزم که باشه به تو برای شناخت خودت کمک میکنه. میدونی چی میگم؟ یعنی تو وقتی یه نفر دیگر رو میبینی، چه اون آدم احمقه چه اون آدم باهوشه، ولی بس فیدبکه که تو بعد از تمام آدما به عنوان یه وسیله استفاده کنی برای شناخت بهتر خودت. میدونی که اتفاقا من حالا نمیخوام قضیه رو فلسفیش بکنم، ولی همین داتا رو باید کانکت کنی که به فلسفه هم برسی، که اونجا که میفهمن خدا یعنی خودت و همه یعنی همه و این آدمم تویی اون آدمم تویی، واقعا شاید معنیش همینه. شاید معنیش اینه که آیدین چی دیدی تو؟ آره به خدا خیلی قشنگه. آره و منظور من اینه که این حرفای فلسفی هم میتونی واقعا داتا رو به هم وصل بکنی. یعنی اینی که این آدمم مثلا دیدی میگن این اونم خودتی اونم خودتی، ولی خب این ما درکش هیچ وقت نمی‌کنیم. ولی وقتی از این ور بهش نگاه می‌کنی می‌بینی که تو هم داری به اون شخص مقابلت کمک می‌کنی برای شناخت خودش، اونم داره به تو کمک می‌کنه برای شناخت تو. اصلا کاری هم ندارم اون آدم خفنیه یا دزده یا قاتله یا هر چیزی. قاتلش هم اگه باش روبرو شی یه چیز جدید راجع به خودت یاد میگیری. میدونی از ترسای خودت یاد میگیری، از جایی که میگرخی یاد میگیری. میدونی همه چی رو تو میتونی اتفاقا این جمله قاتلی که گفتی خیلی جالب بود، چون من مثلا یه سری قهرمان رو تو زندگی درست میکنیم مثل فوتبالیستا، خب یا سلبریتی های چیزی. بعد من حالا شانسی که داشتم تو زندگیم برخورد زیاد داشتم با افراد مثلا نامدار، تصادفی بوده، یکی رو میشناخته. شما بچه معروفا میپری؟ نه مثلا مثال قطر که زندگی میکردیم، شهر کوچیکه، بازیکنای ایرانی خیلی فوتبال میومدن. آره بعد مثلا یه دفعه کامیته ایرانی خیلی کوچیکی داره، بعد مثلا اینجا دوستان یه شراب برام دوستان اشکان دژاگف، واقعا از نزدیک مثلا اول استار استراک میشن، اوه مای گاد اشکان، کاپیتان اشکان. بعدا اگه عرفان اومد اذیتش میگه، ولی من میدونم که اونم انسانه، اونم مثلا یه مثل یه پینتینگ من یاد گرفتم اسم آرتیست چی بود خدایا، که اومد همه قهرماناشو ازشون یه پینتینگ پورتری درست کرد در حال استفاده از توالت. میخواست بگه اینا هم آدم هم، اینا هم انسانن، از زیاد گندهشون نکن، شاید برمیگرده حرف اولمون. ولی فیدبک بود که مثلا نکن اشکان هم یک انسانه، تو هم میتونستی با تلاش روم چیزی که دوست داری، مثلا تو آلمان بوده حالا از تو فوتبالش وقت هست که اون کار انجام بده، ولی اون هم نسبت به یه سری مسائل دیگه سوال داشت، یه سری فیک بود، مثلا کار چیه، مثلا دقیقاً تک کمپانی‌ها چیکار میکنن، هر یه دیو مثلا فاسینیت میشد راجع به این نوع سوژا. بعد من فقط تنها نقدی که دارم از این فیدبکی که میگه با حواست باشه اینه که تهش اینا مشاورن، تصمیم گیرنده خودتی، یعنی ممکنه تو خلاف کل نظریه همه بقیه‌ها بری. فکر کن نفر اولی که مثل مادر جف بزوس میگفت دیگه، میگه آلبوکرکی مثلا تابو بودش که حامله بشی بدونی که ازدواج کرده باشی 17 سالگی. پرینسیپال مدرسه می‌خواسته بندازه مادر رو بیرون. خب اگه فیدبکش این بود که آقا تو دختره ببخشید خرابی هستی، اشتباه کردی، شاید اصلا یک نفر آدم نبود که بهش آقا مثلا آره نبود، ولی الان هستن. الان اوکی I got you. مثلا همین کلوزر رو بدم که ممکنه فیدبک ها همه منفی باشه، یه دفعه you get boxed into this. و من فکر میکنم واقعا اصلا رپاپ خوبیه برای دیسکاشنه، چون من همه این حرفا رو هی میزنم، بعد با خیلی دوستام صحبت میکنم و همیشه این آرگومنت بوده که برای تو بوده، نمیدونم برای تو اینجوری بوده، تو اونجوری، یا مثلا تو اینطوری فکر میکنی، یا مثلا ما این شرایطو داشتیم ما اون شرایطو داشتیم. من اینجوریه که آقا هر چی که بوده ولی الان این دیتا به هممون اکسسیبل. It's up to you to go and study on your own, to read on your own, to experience life the other way. و بعد تازه با
چشت هم عوض میشه، میدونی، یعنی دنیا رو یه جور دیگه میبینی، دنیا رو شاید راحت‌تر و قشنگ‌تر و ریلکس‌تر هم ببینی، میدونی، چون کنترل خودت دست خودته، افکارت دست خودته، راحت دیگه اذیت نمیشی، میدونی، و آدم اینجوری شروع میکنی. ببین دنیا رو واقعا باید تغییر دنیا به اون معنایی که مثلا حالا ما توی یه لولی از انسانیت مثلا داریم راجع به بهتر کردن و تغییر صحبت میکنیم، اون توی یه لول دیگه و کار و بیزنس و دنیا رو تغییر بده، ولی در باطن قضیه اتفاقا ما باید یاد بگیریم که، چون میگن که مثلا آلن واتس که خیلی فیلسوف خیلی خفنی که فوت شده، کلاساش ولی ریکوردینگاش همه آنلاین هست و اینا، میگفتش که ما همه مثلا به تولد که مثلا میشه به دنیا میای میگی به دنیا اومد، میگه ما به دنیا نیومدیم، ما از توی این دنیا اومدیم، میدونی، یعنی ما نیومدیم توی، یعنی انگار ما یه موجود خارجیم که وارد این دنیا شدیم، در صورتی که ما از تو همین این فیزیک و از همین کازموس و از همین دنیا اومدیم. ما باید اتفاقا یاد بگیریم که چجوری باید با این دنیا، نه با این سوسایتی، منظورم نیست، با این دنیا، با این فیزیک، باید یاد بگیریم که باش با رودخونه باید هم رنگ شیم، میدونی، هی ما داریم مقاومت میکنیم، میدونی، الکی هم داریم اشتباه داریم میزنیم. اتفاقا ما با همین یونیورس از یه متریالیم، میدونی، متریال چیزی که بدن من ساخته با چیزی که این میزو ساخته متفاوت نیست، میدونی، یکیه. ما باید یاد بگیریم چجوری با این دنیا بریم. ما انقدر خودمونو الینیت کردیم نسبت به همه چی که احساس میکنیم که انگار ما یه موجوداتی هستیم اومدیم تو این دنیا و داریم سعی میکنیم تغییرش بدیم، در صورتی که این خود ماییم. من همیشه یادآوری میکنم به همه که شهرم مثل یه نوع مثل چیز میمونه، نست، بردز نست، چی میشه، لونه پرنده، لانه انسان هاست. ما هر روز جنگل زندگی میکنیم. it is آخه واقعا این fact it is. That's all it is. ما هم یک نوع اسپیسیایی هستیم، موجود هستیم. من واقعا برزوم اینه که همه شنونده ها راست کشیده بشن. آره من هم امیدوارم که بعد این برنامه رو باید عوضش بکنیم پیامبری. من از حضرت محمد علی هم دعوت خواهم کرد که ولی یه سشن، حالا من و تو انقدر هم دیگه خیلی وقت بود ندیده بودیم که کچاپمون یکم طول داره میکشه، نه که داره میکشه، یعنی منظورم اینه که اگه بخوام بکشمت به این که تجربت از اکوزیشن و وقتی که اسپلیت شدین و اینا چی بوده، اونو باید کامل یه پادکست دیگه بهش اختصاص بدیم که وقتی اکوایر میشین چی میشه، میدونی، همه فکر میکنن کمپانی رو میفروشی میری، میدونی، یعنی انگار مثلا رفتی پولدار شدی رفت، در صورتی که اتفاقا اول قضیه است توی یه کاتگوری دیگه. فقط شورت انسر اینه که دوستایی که این موضوع رو دوست دارن علاقمندن به تیوی شو سیلیکون ولی حتما اون که من چقدر من خندم و خیلی جالب بود وقتی من داشتم سیلیکون ولی رو میدیدم، هم دقیقاً همزمان بود با داشتیم ترایبو میساختیم، یعنی اونا دنبال آفیس بودن، ما دنبال آفیس بودیم، اونا داشتن ریز میکردن، ما داشتیم ریز میکردیم، اونا بعد پیوت میکردن، ما داشتیم پیوت میکردیم، یعنی اصلا من یه رابطه خیلی عجیب غریبی باش برقرار کردم. خوبه، پس به زودی هم اکوایر میشی. هممون هم اسکلیم، یعنی این نکته این که همه اسکلیم اگه درک بکنید دیگه خیلی جدی نمیگیری دنیا رو. یعنی همه یه جوری این بزرگترین چیزه، فروتنی، این بزرگترین اینسایت، حتی فروتنی هم نیست، فیها هم اسکلیم. نه با واقعیت بپذیری. میگن هر کی یه جور کسخله، این جمله ignorance is a blessing. برای چی نادانی یا عافیت؟ بخاطر اینکه هر کی بیشتر میفهمی که چقدر چیزا رو نمیدونی، چقدر احمقی، چقدر عقبی. Good talking to you, man. It was a pleasure. کرونا میشه دیگه. میشه. کسایی که میان اینجا به هر حال تست شدن دیگه. من که خودم تون تست میدم. Me too. Thanks for having me. Good. دمت گرم. پس یه سشن دیگه واسه کسی که تا اینجا رو گوش داده باشه دمش گرم. آقا کسی که تا اینجا گوش کردی دمت گرم. ما یه هدیه براشون در نظر آدرس تو بده. Good talking to you. Same here, bro. Thank you.